یک تا گشتن هم خیلی بس دیگر نرسمش نه آه نه نرس خوش تو نه همه را بکنم توش کنم اما سلام علیکم دوستان عزیز همون قدی حجه انشالله که حجه همه حجه رو منور میگیریم و پیشکشی شون میکنیم در حق همه حجه ها دعا کنیم انشالله ما کوشش میکنیم که همه حجه در حق شما دعا کنیم بلند گفتم بلند گفتم بلند حجه قریب که همش یک سمالیات پورا از شهر یکتریپور حجه یکتریپور ایران Moskva, Tojikiston, همشون در آنجا جمع مرحمت هم کدوم با گل دارم مرحمت گل همش سیمت کنم полностью یو بابو جون درش جون نه صورت میگه بعد دیسک می‌بینیم بعد تماشا می‌بینیم دوام نصیب کرده بوشو بعد یک دو ساعت بعد بوشو بگم میزنی نه وقت سپر کشید شکر میزنم پالیات 2 ساعت بعد بیا ملوک گابزن کوی کم سبکو پای نه بکو با هستیم الله تعالی خداوند همین روزی که به شما نصیب کرده بر هر یکی شما روز تبریک میکنیم خداوند موفقتون گردونده به همین روز همین به شما مبارک باشه رحمت دنبالا دیگه نمیزن دیگه توجدیم همینجا رهبر همین گروه ما هست که ما در همینجا با یاردم همین برادر ما یاردمچی شدیم با این برادر نفرانی که کمک میخواهند ما البته کوشش میکنیم که با آنها کمک رسونیم زنده باشین سلام علیکم دوستان عزیز هم کسا خوش اومدید به کانال ما اینا برادرانی که همراه ما سفر دارن انشالله که این بگاه همه یک جای در یک سمالیات خدا راضی باشه یک جا میریم و این پدر مادرها فرزنداشون خواهش کردن که همین پدرها را به نوار بگیریم و در یوتیوب مونیم که طول 14 روز اینها را نمیبینن یادشون میکنن سلام بابا جان یا دو ندادی همین غریبا را یا دو شانته در همین راه سفریم آمین سلامت باشین علیکم یک کم ترک نوار میگیریم برای یوتیوب پروردگار بزرگ شکر میکنیم که همین نعمتاش که همین روزا به پروردگار باید لایق بوده الحمدلله شکر که خداوند یکی از بنده های بهترینش شماریده ما را همین درگاه خودش لبیک گفته سلامت باشین باشه الهی پروردگار در قطار ما کل مؤمنایی که نیت دارن خداوند خودش همین مکان خودش به نصیب کرد آمین سلامت بشه سلام سفرتون خیلی به خطر باشه برادران عزیز دعا میکنیم که خداوند به این روز رسوندهمون هزار مرتبه شکر خدا نصیب روزیمون کلاگه پروردگار الله مهربان
حج‌هامون قبول بگردونن با هم خیلی با کلیتر اسلامی نصیب پرزش بگردونن و شخصانی که نیستن در سفر آنها را خداوند نصیب خانه کعبه نصیب بگردونن. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز خوش اومدین همتون به کانال ما در اینجا کانال سامبای توی یکترینبرگ. امروز نواربرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما. سلام علیکم. و در این اتوبوس سلام علیکم. کیف حالک؟ This is your bus. Thank you. Today I will give you some video for our country. Okay? It's a good. Thank you very much. الله متعال از بالای 7 طبقه آسمان با خدیجه ابن خویلد جبریل رو میفرستاد و جبریل علیه السلام با محمد بشارت میدهد که الله متعال به خدیجه ابن خویلد سلام میگوید و از نام من هم به خدیجه ابن خویلد سلام ما رو برسان، یعنی هم از نام الله و هم از نام جبریل علیه السلام. و بعد چربونی داری بالاتر بیا اینجا Öyle. Ola. مایدار این هست این بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز خوش اومدین همتون به کانال ما در اینجا کانال سامبای توی یکترینبرگ. امروز نواربرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما. سلام علیکم. و در این اتوبوس سلام علیکم. کیف حالک؟ This is your bus. Thank you. Today I will give you some video for our country. Okay? It's a good. Thank you very much. و برادران عزیز اتوبوس ما دو اتاژه هم بگیم خطا نمیکنیم. یکم اتاژ برای هر سونکا بار مورای مور موندن انشالله من هم به شما نشون میدم. و دوی ماشینش برای آدم ها، یکم ریاد برای زن ها و دوی ریادش باشد برای مرد ها. اساسی در آمده شما در نشون میدم. دوستان عزیز با ما باشید. انا اتوبوس علاقه اولی نو است. اینجا جای شفیور است. یک ماشینا و دوی ماشینا میبریم انشالله که با جایی که هستم شما را شناس خواهیم کرد. حاجی سلام علیکم. انشالله پیش میگذاریم. صدا خواهد. نه برادران عزیز فراموش نکنید که این نوارها تنها برای شما گرفته شده است. این حاجی با ما شما را گفتیم در کجا در پیشش هست. هزار رحمت. ماشاءالله این برادرها در این ایشتن. انا دوام میریم. شما دیم برادرها با شهر جده. سلام علیکم برادر. علیکم السلام. خوب هستی؟ الحمدلله. سلام علیکم. خوب هستی؟ خدا نگهبان تو باشد. و علیکم السلام. آمین. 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 شما سلام علیکم برادران. سلام علیکم. سلام علیکم برادران. مرحمت. سخن داشته باشین. گپ زنین. آرزو کنید. نیت کنید. انشالله. علیکم السلام. خوش اومدی به شهر جده. مبارک شود. آمین. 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 این برادران عزیز باز برادران کوچکلی که گفتیم از شهر کلوب بوستانی اومده است. انشالله همراه ما هستند. خدا خواهد همه ما در اینجا انشالله با یک نیت نیک اومده ایم تا که خانه خدا را زیارت کرده بریم. شما دی حاجی یک دو سفر میکردی بسیار خوب میشید که انشالله با طرف خانه با طرف مکه سفر داریم. خیرون من الله اصطفا و سالون رو و من خیرون رو کشایش سفر به پروردگار زیارت حجرات قبول کنید. آمین. زیارت به طرف مدینه منوره از طور هستیم. انشاءالله. پروردگار برای نصیب زیارت خانه کعبه بگردیم. صلی الله علیه خلق محمد و آله و اصحابه بی رحمت کرد. تشکر زیاد. برادران عزیز شما میتوانید نوارا با پورگی تماشا کنید از کانال ما. سلام علیکم. خوش اومدین برادر جان. مبارک شود.
و علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مبارک شود. سلامت. سلام علیکم. مبارک شود. زیرا کجا. سلام علیکم دوستان، خوش آمدین. مبارک شود. سلام دوستان. سلام. کیف حالک؟ How are you? You can speak in English or Russia? It's okay? روسی؟ روسی؟ روسی. دوستان عزیز، در اینجا بغیر اتوبوس ما باز اتوبوس های هستند که در اینجا حاجی ها را قبول کرده ایستادن. چی که؟ اتوبوس خمونه؟ انشاءالله یک اتوبوس دیگه هم داریم. این برادرها اطراف اینجا را به شما با پرگی نشان میدم. سلامت باشید دوستان عزیز. انشاءالله که بهترین نوادها را برای شما پیشکش خواهیم کرد. بابا جان اسلام خورشید شمانسور هست، محمد رسول هست، سروبشو آیت الله عبدالجبار هست، عادل جان پیرمشاه هست، پرویز هست، عبدالقیوم مجنونو. خب دولت جان خطی اوشته. خب دولت و علم دولت شما بگ هستن. قاسم جان، تورا جان همه هستن. چهار کس. حضرت جان هستن. بختی خان یعقوب بابا هستن. دو کس سولده و سالگیر هستن. قرآن می‌نه. سولده و سالگیر دو کس بودن. سلام باشید دوستان عزیز. اینجا نوبت کردیم که چقدر آدم ها در اینجا هستن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وآله وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى وخير الهدي هدي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. حجاج بيت الله الحرام بحرم الله بأماكن مقدسة بسرزمين جزيرة العرب الحمد لله برضایت خداوند و توفیق الله تعالی قدم های نخستین رو خود را گذاشتیم. شهر جده یکی از شهرهای کلانترین مملکت عربستان سعودی حساب می‌خورد. خب یکی از شهرهای اقتصادی عربستان سعودی حساب می‌خورد. مملکت عربستان سعودی با دو شکل نام گرفته می شود، یکی سعودیه و یکی دیگر مملکت العربیه سعودیه. خب طرز دولتداری در مملکت عربستان سعودی پادشاهی بوده، همچنین دارای اداره قضا و وزارت‌های شورا نیز هست. خب مملکت را یک نفر اداره میکند. از نفر اول یعنی پادشاه اداره می شود و مرکز مملکت عربستان سعودی شهر ریاض یکی از زیباترین و اینچنین از کلانترین شهرهای مملکت عربستان سعودی است. شهری که الان ما در آن فرود آمدیم شهر جده. در این شهر تاریخ زیاده از 3000 ساله دارد و آبادی های اولین شهر در زمان خلافت خلیفت النبی عثمان رضی الله تعالی عنه و بعد از آن در دوره خلیفه راشد اموی عمر ابن عبدالعزیز و اینچنین در دوره خلافت عثمانی ها و بعد از آن در دوره مملکتداری سلاله سعودیان آبادتر و زیباتر گردید. نامگذاری این شهر نسبت داده شده است به جده، یعنی اولین نزول مام و هوا مادر هر یک ما انا به همین زمین شده است و بنابراین این نام به
به نام انا همون هوا، مادرمان هوا علیه السلام نسبت داده شده است نامگذاریش به نام جده و تا هنوز قبر امام هوا در همین شهر موجود است و انشاءالله ما همچون سیاحت از مکه مکرمه به زیارت اینجا می آییم. خب دیگر از معلومات عمومی که درباره این مملکت است، از اینجا تا مدینه راهی که ما رهسپار گرفتگیم 420 کیلومتر بوده. انشاءالله در راه اتوبوس ایستاد میکند و ظهر و اینچنین حرکت میشه. الحمدلله و توفیق الهی بود که الله ذوالجلال ابراهیم خلیل را در مسیر تاریخ روز انا در همین جزیره عرب، در همین ریگزار یا قمزار، ابراهیم خلیل را الله متعال امر کرد که به جبل ابو قبیس بلند بشود و امر الله تعالی را اجرا بکند و امر الله تعالی آن بود که ندا بکند مردم را به دعوت کردن به سوی سویچ مافی سفرتون خیر به خطر باشه برادران عزیز. دعا میکنیم که خداوند به این روز رساندهمون هزار مرتبه شکرانه خدا نصیب روزیمون کلاگه پروردگار الله مهربان حج همون قبول بگردونن با هم میخواد با کلکتیو اسلامی نصیب فرزیش بگردونن و شخصانی که نیستن در سفر آنها را خداوند نصیب خانه کعبه نصیب بگردونن. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز خوش آمدید همتون به کانال ما در اینجا کانال سامبای تیوی که ترین بود. امروز نوبرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما چه عظمتی داشت فهمیده که چیز است. به حج عبادت ما یگان وابستگی نداره، یعنی هیچ چیه در پیش هم تو کاری که سر شد فهمیده مدینه هم هیچ حساب نمیشه. باید تماما ما به خاطر مدینه نآمده، ما به خاطر انا همین جایی که از سر کردیم دیگه برای همین صبر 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 ما از اون سالسمان نیستیم به حضور هر یک از پوشا توغری کنه عبادت شد توغری کنه سالسمان نشده. خب نیت امرا همینه پوشیدن احرام در تنه بازی کسی که نیت داره نمیشه دوخی میکنه چیکار میکنه تو پیش سر بکنه هیچ چیز ضرر نداره. خب پوشیدن احرام در پوشیدن همین در حکمش در اینجا با پوشش احرام اونجا را گذاشتن حکمش واجبه، یکی از واجبات عمره نقاب داخلش. خب نیت با پوشیدن احرام فرض اول رکن از ارکان عمره، فرض اول در عمره دو فرض است. فرض گفته اساس یا ارکان یا ستون بگم چیز نباشد نیست، یکش نباشد نیست، هیچ کار نکرده بیاد دیگه چیکار کنی نکنی میلیارد کلمات بخونی نکرده عمره اگر ترک یعنی بکنه کشم یکش همینه احرام با نیت که حاضر ما همون نیت کردیم با احرام و بدنمون یک فرض یکم فرض کلمات ساخن میشه. خوب نیتش هم خیلی برام میگم که یگون کس چی نکنه سرسیمانش با حضور پرسیده هیچ جای چی نیست عمره مشکلی نداره برام خب با حضور بکنیم. خب نیت همین است اللهم میگم اقفو تکرار میکنیم اول نیت میکنیم دو رکعت نماز احرام میخونیم دو رکعت نماز احرام همینه که در زمین سوره اولش قل یا در زمین سوره دوم قل هو الله احد. اگر رفته و این سوره را کسی ندونه چی سوره که باشه میشه. خب لبیک اللهم بالعمره بعد میگیم بعد نیت کردن بعد خب چیزی که ما گفتم اقفو میگیرم بسم الله همه نیت عمره دارم اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني لبيك اللهم بالعمرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اینجا انشاءالله بود کردیم احرام پوشیدیم
کسی بچه‌های گروهمون همون ماشاءالله بهترین است. من از نبره نمی‌بینیم برادر که مبارک شود. این عکس دیدی؟ و نه چی کنی؟ چی می‌کنی؟ تاگی است. کانال؟ کانال؟ اوکی کافی کانال. کانال. چیکار کردم؟ چیکار؟ سوزه؟ چیکار؟ این که طرزی که ما شده که بازی مربوط. ماشاءالله ماشاءالله. Закрывай вот. Красиво, да? Машаллах. Вот это вот сюда поставь. Машаллах. И все, это выкини, и все. Выкини, не переживай. Руку внизу. У тебя что-то по-другому. У тебя вообще неправильно. Вот так отправляй, вот отсюда. Вот здесь. Завязай. Вот. Все, машаллах, это выкини, все. Машаллах, сильно отправляй, забудь все. Машаллах, все хорошо. Ана бародари азиз, инҷоаст ҷои эҳромкушӣ. Кадом ина метавона бо мо ёдиш метавонем. Машаллах. Мо эҳрома чанд қадар машқ кардем, дарс гирифтем. Машаллах, шудем. мардуми эҳромонаҷа ҳама эҳром шуда сурат кардем. Машаллах, мо сурат кардем, эҳром пӯшидем, ният кардем. Иншаллах мерем бафа. Ана бош мо бинем. Ичи бана мешава? Ака ичи бана мешава? Ты так шуда, я? Ё барои телефона пулмония охи. Ака шуда инҷа мезанӣ. О, ин барои пулмония ина ман монда ин инҷи. Телашон инҷа дам. Ана бародари азиз, ана ҳозир ба шумо ҳамаро нишон медиҳам ки эҳром шудан, машаллах, баъда эҳром шудан чикор карда истодам. эҳром пӯшидан сурат гирифта истодам. Машаллах. Машаллах. Ана бародаро. Чиқилик дида истодам. эҳром пӯшидам. Ана мардум ана вақт ҳамаро нишон додам, акнун тарафи автобус мерем. Лаббайкалла хонда мерем иншаллоҳ. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Худованд қабул гардон. нияти моро баданамро пок бигардон. бисмиллаҳ. ҳаҷамоно қабул кун. Машаллах. Худо хоҳад ба тарафи Макка равон шудем. Алҳамдулиллаҳ. мардум инҷо шудам. ҳеҷ киранадам куҷо рафтем. ман худам куҷо рафтам. мардум инҷо шудам. ягон шиносам, ҳама рафтам. бисмиллаҳ. ҳамаси мерем, насиб бошем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. насиб. эй, куҷо мерем? намоз намехонем? намоз намехонем? ҳамин чӣ мерем? бё мошин дар куҷо кон тараф дай? ҳамин чӣ бар? намоз хондем? инҷа? дурка тая машин мехонем тамом?
برادر اینه جان میریم نماز بخونیم. آقا اذان دادن ما رفتم. خوب پیشین ماشاءالله میریم از نماز بخونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. همه را نصیب احرام گردانم. ماشاءالله. نماز بخونیم بعد با چخچق میکنیم. چه عظمتی داشت فهمیده که چیز است. با حج عبادت ما یگان وابستگی نداره، یعنی هیچ یک دفعه هم تو کاری که سر شد فهمیده مدینه نه هیچ حساب نمیشه. باید تماما ما به خاطر مدینه نآمدیم، ما به خاطر انا همین جایی که از سر کردیم دیگه. برای همین صبر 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 ما از اون سالسمان نیستیم. با حضور هر یک از خوشا توغری کنه عبادت شد توغری کنه سالسمان نشده. نیت امرا همینه پوشیدن احرام و تنها روزی کسی که نیت کرده این نمیشه دوخی میکنه چیکار میکنه توپش سر بول کرده هیچ چیز ضرر نداره. خب پوشیدن احرام در پوشیدن همین در حکمش در اینجا با پوشش احرام همینجا را گذاشتن حکمش واجبه. یکی از واجبات عمره نقاب داخلش. خب نیت با پوشیدن احرام فرض اول رکنی از ارکان عمره. فرض اول در عمره دو فرض است. فرض گفته اساس یا ارکان یا ستون بگم چیز نباشد نیست، یکش نباشد نیست، هیچ کار نکرده بیاد دیگه چیکار کنی نکنی میلیارد تعلیمات بخونی نکرده عمره اگر ترک یعنی گفت نکشه یکش همینه احرام با نیت که حاضر ما همون نیت کردیم با احرام و بدن ما یک فرض یکم فرض کلامون ساخن میشه. خوب نیتش هم خیلی برای میگم که یگم کس چی نکنه سر و سیمانش با حضور پرسیده هیچ جای چی نیست عمره مشکلی نداره برای خب با حضور بکنیم. خب نیت همین است اللهم میگم قفو مستقر میکنیم اول نیت میکنیم دو رکعت نماز احرام میخونیم دو رکعت نماز احرام همینه که در زمین سوره اولش قل یا در زمین سوره دوم قل هو الله احد. اگر رفته و این سوره را کسی ندونه چی سوره که باشه میشه. خب لبیک اللهم بالعمره بعد میگیم بعد نیت کردن بعد خب چیزی که من گفتم قفو میگیرم بسم الله همه نیت عمره دارم اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني لبيك اللهم بالعمرة دركاتين نماز هر کسی بخونیم میکنم بعد این خمات درکات لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز همش بخاطر مهر محبت شما و مهر محبت ما نسبت به شما ماشاءالله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاضر انشاءالله که در مکه ایم مکه منوره انشاءالله حاضر طواف بود کردیم میریم سرا را میتراشیم بعدا انشاءالله در حق همتون دعا میکنیم خدا خواهد همه این برادرها کتیم نوارها به خاطر معلومات گرفتن طرز طواف کردن طرز فرض بجا آوردن و طرز پوشیدن احرام همه همین چی نزدیکی‌های داره در همه مکه خانه خدا انشالله اینا رو هم نواربرداری میکنیم و پیشکش شما میکنیم. برای چی؟ از من میگم برای چی؟ ما گردیم مکه 7 روز دویدیم اما نواربرداری نکردیم برای آنکه اولی ما طواف نکرده بودیم به همین خاطر جایی که ما رو هم اول انشالله
کار بود میکنم یعنی طواف میکنم نمازمو میخونم انشالله بعدا تلفن از دست میگیرم برای که با برادران خود برای با دوستان خود برای اپا و خواهرها اکا و دادرها و کلی مخلصان نواربرداری میکنیم تا که آنها هم ببینم با خبر شوم. حاجی سازی سلامت چه ناس اجرا کردی آخی؟ چند سال هستی؟ انشاءالله این 72 ساله بابای ما حاجیه ابراهیم و هم نام پیغمبر بیان ابراهیم خلیل الله ماشاءالله. سلامت باشین دوستان عزیز. نوارهای ما رو انتظار شوید. خدا خواهد ما با عالما هم صحبت میشیم انشاءالله. من نمیتونم با پررگی حدیث بیارم، من نمیتونم با پررگی درباره اینجا از روی قرآن با شما گپ زنم، اما هست نفرانی که ما را کمک میکنن انشاءالله کمک میکنن و نوارهای بهتری میگیرن. خدا خواهد برادران زنده باشین تا بازدید نوارهای نو با نو رو انتظار شوید. ما رفتیم سرمون کل کنیم بعد میبینیم. علیکم دوستان عزیز، شما باز یک بار دیگه انشاءالله که تیار حج تا پیش من همین رسمی صدایم که جور بشین زلطوی بیتی گپو دانه رو دارم خیلی ممروش به حضور خواهی نه دعا کنی خوبتره دعا فرین دعا کنی و کمی بشینین دعا کنی میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز نوشته هم نکید در اینجا میتونید ثوابیت گیرید، یعنی یکم کامپی را عرباش هم میگیرید خودش هم میگیرید میبیارید و اینجا را از اینجا با اونجا میبرید انشاءالله که همین ثوابش بعد دوام میگیرید. بسم الله الرحمن الرحیم. خواهی که دعا گیره خواهی سینکه من نه نداره کمپیر توجیک ازبک کدام ملتی باشد مسلمان هست الحمدلله میگه ماشاءالله سوگرد میگیریم. من بسیار خیلی آدم هایی که زنکو حد میدارن زنکو را میتونیم کدام شکل خویم. My friend, how many? Where I can buy. داره چیکاری که گفتم اینجا من اینو به پول هسته با هسته یکون سوشمتی من کاریسکن میگیره. این همین زنک بسته اگر شما خودتی ثواب گیره من همه از دست این زنک میگیرم یا التماس میکنم که بیا یک بار خطیه رضی الله برام خاطر دوام انشاءالله که نمیگم خیلی ثوابت کلام دارم. کامپیر راه برای رفتن انشاءالله که ده حق ما ده حق شما ده حق کل مردم همه نشون دادم اکنون طرف اتوبوس میریم. لبیک الله خونده میریم انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. خدا هم قبول بگردم نیت ما را بدن ما را پاک بگردم. بسم الله حجم را قبول کن ماشاءالله. خدا خواهد با طرف مکه روان شدیم الحمدلله. مردم گشتن هیچ کرانه را بجا رفتن من خودم بجا رفتم. مردم شون گشتن یکون شنو سلام همه رفتن. بسم الله همه سمیریم نشید بایستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نشید رفتنی
کجا میره؟ نماز نمیخونه؟ نماز نمیخونه؟ همین چی میره؟ بیا ماشین ده کجا کن طرف ده؟ همین چی بود؟ نماز خونده؟ دست روز بریم اینجا؟ نه خبرات دست روز از اون آزاد دور که تایم ماشین خونیم تمام؟ برادر اینجا میریم نماز بخونیم از اون دادم هفتم خوب کشیم ماشاءالله میریم از نماز بخونیم بسم الله الرحمن الرحیم همه را نصیب احرام گردانم ماشاءالله نماز بخونیم بعد چخچق میکنیم هیچ عظمتی داشت فهمیده که چیز هست با حج عبادت ما یگان وابستگی نداره یعنی هیچ یک دفعه هم که کره که سر شد فهمیده مدینه هم هیچ حساب نمیتره و تماما ما به خاطر مدینه نآمده ما به خاطر انا همین جایی که سر کردیم دیگه برای همین صبر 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 ما از اون سالسمان نیستیم با حضور هر یک از توشا توغری کنه عبادت شد توغری کنه سالسمان نشده نیت امرا همینه پوشیدن احرام تا تنها روزی کسی که نیت کرده ببینه میشه دوخی میکنه چیکار میکنه تو پیش سر بود کرده هیچ چیز ضرر نداره خب پوشیدن احرام در پوشیدن همین در حکمش در اینجا با پوشش احرام اونجا را گذاشتن حکمش واجب است یکی از واجبات عمره نقاب داخلش خب نیت با پوشیدن احرام فرض اول رکن از ارکان عمره فرض اول در عمره دو فرض است فرض گفته اساس یا ارکان یا سیستم دیگه هم چیز نباشد نیست یا تاش نباشد نیست هیچ کار نکرده گفت دیگه چیکار کنی میلیارد کلمات بخونی نکرده عمره اگر ترک یعنی گفتن کشما یا تاش همینا احرام با نیت که حاضر ما همون نیت کردیم احرام و بدنمون یا فرض یکم فرض کلمات ساخن میشه خوب نیتش هم خیلی برام میگه که یگون کس چی نکنه سرسیمانش با حضور پرسیده هیچ جای چی نیست عمره مشکلی نداره برام خب با حضور بکنیم خب نیت همین است اللهم میگم قفو مستقر میکنیم اول نیت میکنیم دو رکعت نماز احرام میخونیم دو رکعت نماز احرام همینه که در زمین سوره اولش قل یا در زمین سوره دوم قل هو الله احد اگر رفته و این سوره را کسی ندونه چی سوره که باشه میشه خب لبیک اللهم بالعمره بعد میگیم بعد نیت کردن بعد خب چیزی که ما گفتم قفو میگیرم بسم الله همه نیت عمره دارن اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني لبيك اللهم بالعمرة درکاتون نماز هر کسی بخونیم میکنم بعد این خودت درکات میریم باغ خرما را درخت و خرما را همه را با پورکی شما را نشون میدیم انشالله که میبینین امروز در خدمت ما بولگار تور توانست که خیلی بگم من اصلا درخت چی نمی کنم میبره بعد این برگو اصلا کم کم میبرن شما میشه است کنم اینا مثلا خیلی کنم این کسی میتونه بلوف بمونه مرحبا ماشاءالله که میتونه خرما احمد بخره اختیاری است میگم کسی خرما خریدنی کسی که نمیخره ما در پیش سفر مکه بریم ما مکه میخره انشاءالله خب پیامبر صلی الله علیه و سلم در مسیر تاریخش در مکتب تعلیمیش توانست شاگردان را تربیت بکنه که تا امروز هنوز چی در جهان امروزه چی مسلمانان و چی غیر مسلمانان از عدل عمر فاروق و از امن و تجارت عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه سخن میگن و این نوشتجات ها را در کتابشون درد میدهند و با آوردن قصه های عدل عمری و شرم و حیا و امن تجارت عثمانی از این واقعه ها در آوردن کتابشون فخر میکنند وقتی که مهاجرین از مکه مهاجرین به چی نمیآیند؟ به مدینه نمیآیند از مکه هجرت کرده میآیند
هیچی ندارن، همش میگن نادار هستن، قشاقن و حتی چاه برای خوردن آب هم ندارن. یک یهودیه که صاحب چاه بود و همین چاهش و برای مسلمانان، برای مهاجرین اما آبشم میفروخت. خب عثمان رضی الله عنه خواستگاری درخواستی خریدن همین چاه را کرد. بالاخره بگیم کوتاه‌تر قصه را بگیریم که به همین تجارتشون به همین چیز آمد موافقت کردن که یک روز عثمان رضی الله عنه چاه را نصف بخرد. به این معنا و همون کلی کلان یعنی یهودی نمیخواد، برای که هر روز همین آب میفروخت و مهاجرین و از همین فایده میکرد. و بعد چی میکنن؟ خب یه روزی میگیره شد، خلاصه که یهودی میگه به این حد میگه بزرگترین تاجر مسلمانان به این حد است که به این نرخ قیمت یک روز میخره شد. عثمان رضی الله عنه در یک روزی که خرید کردگیش حقی که داره در همون چون برای مؤمنان بیپول میکنش و روز دیگر هیچ که دیگه آفرین نمیرود. و همین یهودی مجبور میشود که چون به هیچی با کماندگیش با عثمان رضی الله عنه کرد. یعنی از حکمت‌های بزرگ عثمان رضی الله عنه در تجارت بود. تجارتی که عثمان رضی الله تعالی عنه داشت تا هنوز هم عثمان رضی الله عنه میگه شات است، صاحب حسابی بانکی دارد، حسابی بانکی دارد در مملکت عربستان سعودی و تا امروز هم عثمان رضی الله عنه از حساب بانکی شخصی دارایی خودش برای مردم خیر میکرد. یگان تاجر وجود ندارد در تاریخ که ابرادش یعنی گردش مالش 1441 سال شده باشد، یعنی از هجرت محسوب کرده گیر، یعنی زیاده از 1400 سال شده باشد. یکی از بزرگترین نزدیکی ها و حکمت های تجارت عثمان رضی الله عنه همین است که تا هنوز هم بعد از 1400 سال گذشتن از مرگش تا هنوز تجارتش باقی است. خب همین است که یک از همین تجارتش همین است که یک باغ دارد در مملکت عربستان سعودی، یک باغی خرما دارد. بسم الله الرحمن الرحیم. این تاجون انا می باغی خرما انا مینه در مدینه. انا ان شاء الله که او برادرها با شما را نشون میدیم. خدا خواهد سلام. باز میریم باغ خرما را، درخت خرما را همه را با پرگی شما را نشون میدیم. ان شاء الله که میبینین امروز در خدمت ما بولگار تور توانست که با وسانی ما در ویزا کشویا اینقدر جایی که زیبای در مدینه دوستو بگیره. ماشاءالله اینا اومدیم تماشا میکنیم. خدا خواهد بعضی جاها اگر خودت بیای به تور بیای نمیمونن هر جا بدوی تماشا کنیم، شاید که نمونن. اینا خرما. سلام علیکم. BBC Unreal. اینجا BBC. خیلی بگم اصلا درخت چین هم خیلی میبره بعد این برگو اصلا کم میبرن میشه از ستون اینو نشون خیلی خرما این از کسی میتونه بروز بمونه مرحمت. ماشاءالله مرحمت. کسی بولو برای 1 کیلو خرما پدرکه کسی بولوش برای اجازت ها ما بقا ما ببرم خدا.
جزء نیست برای فرمود چه هست با بولگار تور مرحمت مراجعت کنین نمره تلفنتون 1368 0092 کانال استانبول تیوی که ترمود در خدمت شما است. شما ببینید حاضر ما در یکی از درخت‌های خرما بالا میبریم. ان شاء الله اینجا به درخت دور است. بعد درخت من دعا کنید که نخالتیم. دعا که نخالتیم. الله اکبر. یا همه کسا نگاه کنید کلامش برو. ببرو دیاتا این پیش نیم بسم الله بگو همین حاجی یک شبان شده بود بسم الله الرحمن الرحیم بگو استاد تعالی میده حیث میکنی همین بسم الله بگو Parmi tapşkota bro. Tapşkota bro skarasno nicho. Ya gofti نه برو یک کیلو خرما چی مفرو کی متیات یا اخي مفرقه برو خاصه تمام خبرو باید bro adres. و اگر انا چه بهتر بگیریم اسکا کلیو منصور خب خود اصلا تبدیل او شد بیو روش نکنید کانال استانبول تیوی که ترمود در 50 سال شد بیو نباشین همه کسا دوستان عزیز قسمت کراسه ما نباشین دوستان عزیز Akri kiloy xizmat akta dangala ki data. استاد تو سکی استاد فروک مایدا شوخ شوفرمادی نه که استاد میگیم خدمت پارتو اینا O pardon. بسم الله O ana انا يا جرا خوب نباشین برادرها حوز یک جدا انتخاب میکنیم انشالله که una اینجا halka هست yok ya domlo. انا این طرف ده میشینیم یک کمی هم باشه صحبت میکنیم با راهبرد گروهی بولگار تور همو چو و همو خرمه گفتگی همین چو و همین خرمه مو فقط ده همه برای قصه کردیم نه فهمو میگم همین یگون رای دورای ترای و شما را با این باف نوت میکنیم و دربارش کمی هم باشد یک معلوماتی پورا میتیم تا که شما یکمچی بهره‌ور شوید برای خودتون وقتی که شما انشالله به مدینه آمدین خدا که راضی شود نصیبتون کنه شما هم میبینید همینجا را میبینید و این معلوماتی که ما برای شما تیار کردگیم برای شما کم باشه فایده میاره انشالله پیش برو شما نه سخن میکنن انشالله گوش میکنیم اینا ما از کمپانی بولگار تور شهریه که تنبور مینت داریم کدام میده که در کار باشد چنین تورهایی که چقدر که دیده استیم ما گشته استیم برآمده استیم خرومده استیم مرحمت با این نمرها زنگ زنیم معلومات پورا از این نمر میگیریم مرحمت الحمدلله شکر خداوند که ما الله تعالی ما را نصیب میکند به همین اماکن مقدسه ما در همه چیز گفتیم که وقتی که ما حتی بگیم گذشتگان ما خودی ما وقتی که نیت همه جا نیت عمره کردن میکنیم دعا میکنیم میگیم که اللهم انی اريد العمره فیسر حالی یعنی همین رو بر من آسان بگردان در گذشته ها بگیم مدت دور و درازی که صدها هزار یا میلیون ها خودجا همین جا وقتی که من همین دعا را میکردم که فیسر حالی یعنی همین عمره کردن رو بر ما آسان بگردان همین دعای همونا شاید بود که همه عمره کردن آسان شد الحمدلله این هم سال اول است که به حد خوب شد برای اکثر مردم که بسیاری تونستن که به همین عمره بیاین میگیم توسط هر خیلی پاسپورت ها کسی که چه شهروند روسیه بودن چه شهروند روسیه نبودن یعنی ما گفتیم که ما سه چیز داشتیم که در یک مقال فلسفی است که سه چیز است که دیگرگونی با وجود می‌آورد گفتیم قدم اول یک سفر رو با وجود می‌آورد نگاه اول یک عائله را برپا می‌کند و یک دعا یک عالم رو دیگرگون می‌کند انشاءالله اثبات همین چیز دیدیم که یک دعای گذشتگان ما بودن که یک عالم برای ما دیگرگون شد یعنی بوبی و بوبکاران کشتی‌های پدری ما نمیتونستن آرزو میکردن که خداوند اونها را به همین روزا بیاره برسونه اما گذشتگان پیش از این گذشتگان ما بودن دعا کردن و دعا اینها بالاخره مستجاب شد خداوند همین عمره کردن بر ما آسان کرد و ما به همینجا آمدیم رسیدیم الحمدلله
чигунае ки гуфтем ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам роҳбарӣ ва сарвариро ба хидматгарӣ табдил дода гияй дар итоат аз аллоҳи мутаол ва дар пайравӣ аз суннати расул саллаллоҳу алайҳи васалам мо ҳамчун роҳбарием ки сарвар фахр мекунем ки хидмат кунем ва ходими шумо бошем. чигунае ки гуфтем ки ҳатто малики мамлакати арабистони саудӣ ай малик буданда фахри унвони ходим будан мекунад, яъне ходими ҳарамайни шарифаан. алҳамдулиллоҳ касоне ки холисона барои аз замони қадим аз бани ҳошим аз авлоди расул саллаллоҳу алайҳи васалам худи расул саллаллоҳу алайҳи васалам аз ҷумлаи касоне буд ки ба дасти худаш об мегирифт замзам нигаҳ намекард ки кира мекард оба мегирифт ба дигаро медод оба мегирифт ба дигаро медод. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам сайиди мурсалин ашрафи анбиё беҳтарин шахс аз халқшудагои аллоҳ таоло буд махлуқоти олам. барои ҳаминам ба мо дигар ин насиҳат барои ҳама ки кӯшиш кунем ки дар ҳаминҷа чӣ тавассути амалӣ чӣ тавассути қавлӣ барои дигар хидмат бикунем ва ба ҳамин хидмати кардагимон барои бародари дигармон фахр бикунем. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд ки валлоҳу фи авни абди ма кана алабду фи авни ахиҳи. то модоме ки то он вақте ки як бародар дар кӯмак ва дастгирии як бародараш ҳастад то ҳамон замон аллоҳ таоло дар кӯмак ва дастгирии банда ҳамон бандааш мешавад. агар бихоҳем ки аллоҳ таоло моро кӯмак кунад моро дастгирӣ бикунад пас мо бояд ки дар кӯмак ва дастгирии бародари дигармон бошем ки ҳамон бародармон яке аз бандаҳои аллоҳ таоло аст, новобаста аз он ки чӣ ахлоқи дорад. хуб ба ҳамин дуо бикунем ки худованд моро дар дунё ва дар охират саодатманд бо нури имон насиб бикунад. дуоҳои моро ки ба як умеде омадагем ва худованд ба ин чиз моро муяссар кардагай. касоне ҳастанд ки шояд хуни ҷигар буред чӣ кунанд гирья кунанд ки ба мо ҳамун касо ба мо бигем таъин карданд ки дар ҳаққи онҳо дуо бикунем ва онҳо шояд умедшон зиёдтар аз ин бошад ки мо ҳеҷ вақт фаромӯш накунем дуо кардан дар ҳаққи аввало. барои ҳамин мо хоҳиш мекунем аз бародароне ки агар касе занг гузард ё ки касе ки таъин карда бошад барои дуо кардантон чӣ дар ҳарами аллоҳ чӣ дар масҷиди набавӣ хабар кунем. ана ҳамчун роҳбар ман иншоаллоҳ ҳамаи ҳоҷиёро ҷамъ мекунем ҳама каса дар ҳаққи касоне талаби дуо карданд ҷамоати ҳамин ҳоҷиё дар ҳаққи ҳамин каса дуо бикунанд. амин я раббал аламин. дӯстони азиз шуморо 5-10-15 вақт метиҳем ки дар вехи ин дарахтое ки мебинем чӣ қадар бузург ҳастанд расм гиред акс гиред ва метавон наварбардорӣ кунем ба телефонои худ. марҳамат ба тамошои ин боғи хурмо. میریم اونجا خرماک باشه صحبت نکردی تو صحبت نکردی خشو گویا من کامرا میگیرم شما که شما خبر میشه از این نمونهای دیگه стоп шкай ина бародароро бин чил сурат гирифта истодан дар вехи дарахти хурмо ва иҷозат додагиянд ки чӣ қадаре ки метавонед сурат гиред расм гиред навобардорӣ кунед. ҳатто шуморо ҷанг намекунанд ки дар вақте ки шумо дар болои яке аз филмоҳо баромада сурат гиред. аммо ин кам бетартибӣ аст ва барои ҳамагон ки шумо бояд нишон диҳед ҳеҷ боке надорад. бародаронро бинед бародарон ҳамроҳи мо омаданд ки дар ҳамин боғи хурмо як расм гирад як навигарӣ бинад. чӣ хел аст боғи хурмо барои шумо ягон навигарӣ нишон додааст ё ки дар ҳаётон якум бор дарахти хурморо дидед ё ки чӣ гуфтан яъне ба мардуме ки тамошо доранд аз ҳаминҷа чӣ баҳравар шуданд?
الحمد لله كمش صباح مش نی برادر دیگه ما خدمت برای در حق اینم خدمت برای خدمت صبح سلام باز زن خواستم سلامت باش برادر. رحمان یعنی برادر گفتن که در اینجا وقتی که شما در این باغ در اومدین ماشاءالله این ثواب است. بعداً وقتی که شما در حیات تنها در کینو در آینه نیلگون یعنی در تلویزیون تماشا کردگی اینجا همش ریال نیای بگیم در حقیقت همین چیزی که هست ما همین شما را نواربرداری کردن نشان داده ایستاده که در حقیقت من چیزی که من در بلوش بر اومدم تو که شما بینید که در حقیقت همین درخت است نه که اسکوست نیست. انا برادران عزیز وقتی که شما می‌دارید در اینجا یک احساسیات پیدا می‌شود برای شما. انا نویگری یعنی درختایی که شما در حیاتتون دیدگی نیستید می‌بینید و هر آن چیزی که در این اطراف است شما می‌بینید و در اینجا خرما هست می‌توانید خرید کنید یکم کیلو خرما برای خود گیرید توفا یعنی خرمایی که نو پخته شده است یعنی رنگ ولی علاقه سیاه نیست. ماشاءالله همه اینها را ما نوآورداری کنیم به خاطر که شما بینید گرچه خودتون آمدن نتونید از خودی همه نواری ما یکی بخبر شوید بهره‌ور شوید وقتونه یکم چی بگیرین همین نوارها. انشاءالله که باز ما با دیگر جا میریم و همروی بولگارتور نوارهای بهترین میگیریم و پیشکش شما میکنیم. دوستان عزیز اکنون ما از باغ خرما میبرویم لیکن نوار رو نمیکشیم. باز ما با شما دیگر جا را نشان میکنیم. ایستا میون dapat katanya insyaallah ki inam semua darah katanya ki nampaknya ki dari dunia na tanho dari darah balki dari zebondi ki dari jo katanya dari bogat normal dari akbar dari سلام علیکم و کل مردم مسلمان امروز که ببینید در پیش ما مادرای ما هست انشاءالله که اینها در حق ما و شما دعا میکنند که مثل من همین باغ خرما همه وقت شاود باشد بردم و بقوت باشد بگذار همه وقت صحت سلامت باشد مادرای ما بگذار همه وقت صحت سلامت باشد و مثل همین درختای خرما بردم و بقوت از شاود باشد. हाँ ठीक पहुँचा है استانبول TV Ekaterinburg. Ana برادرمون از شهر екатеринбург همراه ما آمده است با خاطر رسم و آیین حرمت احترام شیخ‌ها سالای شیخی بسته است. این یک افغان برادر من خیلی احترام دوستی هم برادر ماشاءالله رفتیم بعد نگیرم بگم بسید клубник домои чи мои чина дара январай در زمستون بسم الله الرحمن الرحیم جزاک الله خیرا биё марҳамат хайр حاجی بسم الله
نه تولد جو این در 100% موضوع هست. حالا جای خرما اگر کسی که اینجا درخت میجا میوه خرما اونم نمام قبل تیزی شفر سلام دوستان عزیز، شما ندیدید باغ خرما رو میبینید، شما ندیدید بازار خرما رو، پس با ما باشید انشاءالله که میبینید در کانال سامبای تیوی که ترمگود و همروی بولگار تور که اینجا نمره تلفنش هست. ماشاءالله میدونیم یک جا میبینیم. دوم رفتیم نه برادران؟ بله همه خرمای اینجا رو فقط ما میخریم. بزرگ است. یه مدل تماشا کنید. میبینید شما ندیدید بازار خرما رو، پس با ما باشید انشاءالله که میبینید در کانال سامبای تیوی که ترمگود و همروی بولگار تور که اینجا نمره تلفنش هست. ماشاءالله میدونیم یک جا میبینیم. دوم رفتیم نه برادران؟ بله همه خرمای اینجا رو فقط ما میخریم. بزرگ است. یه مدل تماشا کنید. خرمای همه دونه بگن نوای بسم الله. في احلى منه خب اما خرمایی که بگن خرمای میده که نسبت به دیگر نمود خرما باز میریم یک صفت بهترین خرمایی که رسول صلی الله علیه و سلم دوست داشت به نام خرمای عجبا. می‌بینید چی لا ما في اللي يقول شوف يدخل مويه كده انها بهترين مرحمان شوف اخي الكريم دجاج ونحن نشتري كثير وبيتنا واحد لا نبغى ب 50 غالي جدا. لا عارف ال 30 هذا كنا نبغى هذا النوع والله شوف كلهم يريد يشترون بكم. چند فصلی هم بگم این نوشن نوعی باید به مبینترش 25 دلار این هم خوبتر هست 84 ریال ما این انشاءالله 84 نه 42 ریال میکنیم بگیریم 42 ریال 35 میکنیم بگیریم سلام حجرا خرمای دستش حجرا اونا کچ پیش چند سو بوده با؟ 50 سو ارزان میکنم. چند پول دینا چی دوستان عزیز تا اینا سوال کردن اما انشالله با دیگر نمودش با شما نشان میدیم خدا خواهد نه برادران انشالله کدوم نمود خرماش باید بسیار محفوظ شد حجبا اینو چی ما معتون هستیم سر حجبا حجبا خرمای حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجبا مای دانشنوا و سخت میشود اونو وارده
Окей, бабаҷон бучашиш канен нисбат дигаро чӣ фарқияте дора? Оз мега ки нисбати и дигар хурмои ки дар дигар чашиди чӣ сози дора? Бар ҳаҷваи хурди. камтариш ин назар бор. Нисбати дигаро دورة يا جمرة اشترينا نفسه ب 35 ياخذ ب 40 نشتري منه ما اغلى 40 هلال ما قلت لك 35 المشكلة هذا عالي عالي ولكن كم أيوة أيوة كم كيلو لا لا يا أخي بروس أقوله كيلو يا صدق 16 كيلو يا صدق شاف شو عم يقص ما شو قام شي عادي واخد نوع اعلى شو نوع او ذيك اعلى نوع اجوان كم كيلو يقول شيء مثلا اگر خلوقك شو بقى يجي وای سوال بچم که حجوا حجوا فرق حجوا از این خرمای دیگه در چی است؟ نموذج خرمای جو بیاد من خودتون بینید هذا اللي لا شوف كل واحد يبغى 5 كيلو اللي ريال هذا لا نبغى 5 هذا أنا بيو والله 55 نقد ما بيو لكن هو فقط هو كلمته أنت في اشتري من دون أنت كلمته 50 لكن أنا ما بيو 50 هذا مدينة أجوا عالي ما كلمته هذا 50 ريال هذا بيو 50 ريال مرة أنا حيس هذا ثاني ما يقدر أنا صدق ما يقدر هذا شوف ممكن نشتري من 200 كيلو او اكثر 200 كذا أنت كلام صحيح أنا أقدر كذا 50 ريال ما حيس لا انا اعرف الرسول ولكن انت جيد جدا عمي انت 24 سنه ضيوف انا تواصل معي لكن انا بيو 55 انا صار 5 ريال ناقص انا ما اتكلم انت في 60 ريال انت 50 ريال BBC in the world BBC in the world all of the people that come only to you to see you and watch you in YouTube all of the TV show you and all of the person come to you only come to you okay Russian TV okay now watching you yes لا 45 كنا ناخذ 40 مره لا لحظه سعودو خانه شو ما شاء الله شو الكلمات انت ينزل انا مكتب كم 1 ريال ريال بس لا دحين شوف انت بتسيبه انا ايش هذا انا بيت حجاج هنا كثير على فكره مين حجاج بس واحد كلنا انا زعيم شوف اسمع 100 حجاج انا في اسمه فهم انت حقك انت ضيوف انا يجي 1 ريال مصرف خسر انا الحمد لله نعمه انا فيه على طول انا ما انتظر 45 لا بس لا انا ما انتظر انا فيه على طول نقرب خانجو کم نکرد مقصد که خودم میکنیم 2 كيلو ما ضبطه 2 کیلو 5 کیلو 10 کیلو چندین کیلو سر؟ خانجو این بهترین در دیگه جو 80 در حقیقت نسبت دیگه که اسپانسی چیل ما گرفتیم این هم مزهش دیگرم و هم لحظش ان شاء الله مرحبا ما شاء الله مرحبا معنا my friend thank you ناخذ هذا النوع ماذا يسمى؟ ما شاء الله
$3, 5 5. Hadi. Salam alaikum. Salam alaikum. Welcome, welcome. Welcome, maybe. Hajwa? Azwa. How real? How real? Real, real. No, real, real. For real? 3-5? 3-5 real. Hajwa? Azwa Marina. Hajwa Marina. MashaAllah, MashaAllah. MashaAllah. Yes. Yes. Samboy TV, YouTube. MashaAllah. Good. Russia. Rusya aziz bakan inşallah. Salam alaikum. Hajwa. Why not Hajwa? Hajwa. Hajwa. Good. Dale. Bazıların aziz sözlerine davet. Böyle Hajwa canlar. Okay, Samboy TV getirin bu YouTube. YouTube inşallah. Maşallah. در اینجا خواهد کم دارد در اینجا تماما یکان کس نیست باز میریم نبینیم کم کمپیتن باز در اینجا چند بخواه در اینجا بخواه چی باز نفسه و گروخه و پیستا و بودون این گلدار در درونی باقی خورما نه برادران عزیز Hajwa Diro Hajwa Real 35 Real اینه یه چی فرق داره اوه ماشاءالله بهتر میشه بگیری Hajwa 1 kilo باز ببینیم که چقدر خورما خرید کردم شب آباد عیجم بگیرم Hajwa 1 kilo اوجی اینجا پروش از خور نه برادران در اینجا پروشمیه نیست خوره کسی پروشن از خورم بگذارم ایران خرید بو چی؟ ماشاءالله وش بحملنا؟ هون الباص بس واقع الباص ناخذ سجل الباص سجل الباص سكت كاكا برادر یک بار دیگه برای شما یک چاپ میزنم جورد خورمای بزرگ خورما را در درین خورما من اینشم یک نمود خورمای 30 ریال است
عزیز من باری دارم که شما در حقیقت ندیدید 99% شما ندیدید انا اکنون ماشاءالله و خاطر شما من به خورما آمدم و باز این بازار خورمایی که در اینجا شما دیدین نواربرداری کردم تا که شما 99% نیو 89% ببینین ماشاءالله وقتی که اومدین از اینجا خورما در از دیگه جون نخرین از اینجا بیاین خورمای نفت کشت خوب و این باغ خورما را تماشا کنید ماشاءالله من اینجا برای مردم با بشکه آب موندگی که مردم آب بخورن ماشاءالله رفتیم خورمای نیکولا خان باید در اینجا با بزرگچه هست که نیکولا خان دارن نوید تدا هاف ریال 10 ریال 10 ریال بگی میخریمش افطوبز دا بگی میخریمش افطوبز ای بچه نمیخریمش بگی شوخی کن باور کرد نگیری سامبوی تبه Ekaterinburg تبه Ekaterinburg يوتيوب مسلم الحمد لله روسي مسلم الحمد لله ما شاء الله سبحان الله انا غلطان عزيز میرم ما شاء الله سبحان الله وعليكم السلام. Can you tell me about this place? Beautiful. Only beautiful. Alhamdulillah. Only beautiful. Beautiful. And a lot of men and person. What if they are come to here? I am Algeria. Algeria. MashaAllah. Alhamdulillah. سلام علیکم. سلام. خداحافظ. برادران عزیز بسیاری از اینها تنها کمی هم زبان انگلیسی میدونن و خودشون هم معلومات ندارن درباره اینجا که به خاطر که اینها همشون ماشاءالله مهمون هستن در اینجا. ماشاءالله نوار ما با آخر میرسد. دوستان عزیز باوری دارم که با شما این نوارهای ما ماشاءالله محفول میشود و باز انشاءالله درست باشد. در فرضی آمدم انشاءالله که با در فرضی خدا خواهد من نوارهای بهترین با از این نوار خودم از بهتریناش با بهترین شما نوار برداری میکنم و پیشکش شما خواهم کرد و خاطر دوستی و زیاد شدن مهر محبت نسبت شهر مکه و مدینه و حضرت محمد صلی الله علیه و سلام و غیره. تو بازی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینجا ببینید چقدر اتوبوس زیاد است، چقدر مردم جمع شدن ماشاءالله. به سلام علیکم. سلام علیکم. BBC. انا برادرها اتوبوس ما از دیگر اتوبوس‌ها هیچ فرقی نداره. گشتن ما اونجا نزدیک متریکی این هم خیلی دیگه من اصلا درخت چین هم خیلی میبره بعد این برگو اصلا کم کم میبرن شما میشه است تو من انا مثلا خیلی کنم این کاتو میتونه بولو بمونه مرحمت ماشاءالله مرحمت کسی بولو برای 1 کیلو خرما پدرکه کسی بولوش برای اجازه تا ما بقام برام خدا اجازه نیست خیر بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز خوش آمدید همتون به کانال ما در اینجا کانال سامبوی تیوی اکاترینبورگ. امروز نواربرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما. سلام علیکم و در این اتوبوس سلام علیکم. کیف حالک؟ This is your bus. Thank you. Today I will give you some video for our country. Okay? It's a good. Thank you very much. بردارین عزیز اتوبوس ما 2 اتاژه هم بگیم خطا نمیکنیم. یکم اتاژ برای هر سونکا بار مورای مور موندن. ان شاء الله من هم به شما نشون میدم.
و دویم ماشینش برای آدم‌ها، یکم ریاد برای زن‌ها و دویم ریادش باشد برای مردها. اساسی در اومده شما در نشون میتیم. دوستان عزیز با ما باشید. انا اتوبوس علاقه اول نو است. اینجا جای شفیور است. یک ماشینا و دوی ماشینا میبریم ان شاء الله که با حجایی که هستن شما را شناس خواهیم کرد. حجا سلام علیکم. ان شاء الله پیش میگذاریم. خدا خواهد. نه برادران عزیز فراموش نکنید که این نوارها تنها برای شما گرفته شده است. این حاجی بوم شما را گفتیم در کجا در پیشش هست. هزار رحمت. ماشاءالله این برادرها در این ایشتن. انا دوام میریم. شما دین برادرها بر شهر جده. سلام علیکم برادر. علیکم السلام. خوب هستی؟ الحمدلله. سلام علیکم. خوب هستی؟ خدا نگهبان تو باشد. و علیکم السلام. آمین. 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 سلام علیکم برادران. سلام علیکم. سلام علیکم برادران. مرحمت. سخن داشته باشین. گپ زنین. آرزو کنید. نیت کنید. ان شاء الله. علیکم السلام. شما اومدی به شهر جده. مبارک شوه. آمین. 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 این برادران عزیز باز برادرمان که چکاری که گفتیم از شهر کلوب بوستانی اومده است. ان شاء الله همراه ما هستند. خدا خواهد همه ما در اینجا ان شاء الله با یک نیت نیک اومده ایم تا که خانه خدا را زیارت کرده بریم. شما دی حاجی یک دو سفر میکردی بسیار خوب میشید که ان شاء الله با طرف خانه با طرف مکه سفر داریم. خیر من الله اصطفى الصالحین رو و من خیر من شیش سفر سفر به پروردگار زیارت حاجی را قبول کنید. آمین. زیارت به طرف مدینه منوره اسفار هستیم. ان شاء الله. پروردگار خدا نصیب زیارت خانه کعبه بگرداند. صلی الله علیه و خلق محمد و آله و اصحابه. بی رحمت کرد. تشکر زیاد. برادران عزیز شما میتونید نو را با پورگی تماشا کنید از کانال ما. سلام علیکم. شما دین برادر جان مبارک شوه. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مبارک شوه. سلامات. سلام علیکم. مبارک شوه. زیرا کردیم. فرید برام گل پلاس سراغ دینه. سلام علیکم دوستان. خوش آمدین. مبارک شوه. سلام دوست. سلام. کیف حالك؟ How are you? You can speak in English or Russia? It's okay? روسی؟ روسی؟ روسی. دوستان عزیز در اینجا بغیر اتوبوس ما باز اتوبوس های هستند که در اینجا حاجی ها را قبول کرده ایستادن. اتوبوس خمونه؟ انشاءالله یک اتوبوس دیگه هم داریم. این برادرها اطراف اینجا را به شما با پورگی نشان میدم. سلامت باشه دوستان عزیز. انشاءالله که بهترین نوارها را برای شما پیشکش خواهیم کرد. بابا جان اسلام خورشید شومنصور هست، محمد رسول هست، سروبشو آیت الله عبدالجبار هست، عادل جان پیرمشاه هست، پرویز هست، عبدالقیوم مجنون. خب مجنون دولت جان خطی و چطه؟ خب دولت و الان دولت شما بگ هستن. قاسم جان، تورا جان همه هستن. چهار کس حضرت جان هستن. بختی خان یعقوب بابا هستن. دو کس سولده و سالدی هستن. فورا مینا سولده و سالدی دو کس سلامت باشید دوستان عزیز. اینجا نوبت کردیم که چقدر آدم ها در اینجا هستن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وآله وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى وخير الهدي هدي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. حجاج بيت الله الحرام بحرم الله بأماكن مقدسة بسرزمين جزيرة العرب الحمد لله برضایت خداوند و توفیق الله تعالی قدم‌های نخستین رو خود را گذاشتیم. شهر جده یکی از شهرهای کلانترین مملکت عربستان سعودی حساب می‌خورد. خب یکی از شهرهای اقتصادی عربستان سعودی حساب می‌خورد. مملکت عربستان سعودی با دو شکل نام گرفته می شود، یکی سعودیه و یکی دیگر مملکت العربیه السعودیه. خب طرز دولتداری در مملکت عربستان سعودی پادشاهی بوده، همچنین دارای اداره قضا و وزارت‌های شورا نیز هست. خب مملکت را یک نفر اداره میکند، از نفر اول یعنی پادشاه اداره می شود و مرکزی مملکت عربستان سعودی شهر ریاض یکی از زیباترین و اینچنین از کلانترین شهرهای مملکت عربستان سعودی است. شهری که الان ما در آن فرود آمدیم شهر جده، در این شهر تاریخ زیاده از 3000 ساله دارد و آبادی های اولین شهر در زمان خلافت خلیفت النبی عثمان رضی الله تعالی عنه و بعد از آن در دوره خلیفه راشد اموی عمر ابن عبدالعزیز و اینچنین در دوره خلافت عثمانی ها و بعد از آن در دوره مملکتداری سلاله سعودیان آبادتر و زیباتر گردید. نامگذاری این شهر نسبت داده شده است به جده، یعنی اولین نزول مام و هوا مادر هر یک ما انا به همین زمین شده است و بنابراین این نام به نام انا همان هوا مادر همان هوا علیه السلام نسبت داده شده است نامگذاریش به نام جده و تا هنوز قبر مام و هوا در همین شهر موجود است و انشاءالله ما همچون سیاحت از مکه مکرمه به زیارت اینجا می آییم. خب دیگر از معلومات عمومی که درباره این مملکت است، از اینجا تا مدینه راهی که ما رفتار گرفتگیم 420 کیلومتر بوده. انشاءالله در راه اتوبوس ایستاد میکنند و ظهر و اینچنین الحمدلله و توفیق الهی الله عزوجلال ابراهیم خلیل را در مسیر تاریخ روز انا در همین جزیره عرب در همین ریگزار یا قمزار ابراهیم خلیل را الله متعال امر کرد که به جبل ابو قبیس بلند بشود و امر الله تعالی را اجرا بکند و امر الله تعالی آن بود که ندا بکند مردم را به ابو الانبیا با امر الله تعالی مردم را ندا کرد به دعوت به خانه پروردگار و خانه الله عزوجلال. ابراهیم علیه السلام به پروردگار گفت که من در این صحرای بیابان ندا میزنم که صدای مرا میشنود. الله عزوجلال به ابراهیم خلیل گفت که تو ندا کن، من آنانی را که در شکمان مادرانش هستند و آنانی که حتی در پشت پدرانشان هستند از همان جمله ما هستیم که در این زمان به ما این چیز نصیب کرد. من این ندا را به گوش آنها میرسانم و ندای پروردگار خود را بندگان روز لبیک گویان و این سرزمین مقدس گویند. الله متعال ما را به این چیز موفق گرداند و از جمله موفق شدگان از جمله کسانی گرداند که به زیارت بیت الله الحرام و زیارت اماکن مقدسه قدم گذاری امان را در این اماکن میگذاریم که در این جاها در
طول تاریخ پی قدم های پیامبر عزیز محمد صلی الله علیه و سلم است، پی قدم های ابوبکر و عثمان و علی و ابوذر و خالد و سعد ابن وقاص هستند و دیگر صحابی‌ها در اینجا قدم گذاشتند. سرزمین مقدس است. احترام این سرزمین برای ما واجب است. احترام این سرزمین این است که هر جای نمی شود ببینی و به احترامی نسبت به این ملک بکنی، در هر جا توف بکنی، هر جا یگان افلاسی رو پرتاب بکنی. برای همینم هر منتالیتی هر یک خلق هر خیل است، هر یک کس باید بندگی خود و امتی خود را ادا بکند. منافقی میکند، مسلمی میکند، کافری میکند. وقتی که ما ادعای مسلم بودن را داریم، در این اماکن مقدسه احترام این زمین مقدس را باید به جا بیاریم و اوامر الله تعالی اطاعت بکنیم. خب از جمله الله تعالی ما را از جمله بندگان گردان که ما موفق شدیم به زیارت پیامبر صلی الله علیه و سلم می رویم. موفق شدیم که در روبروی پیامبرمون صلی الله علیه و سلم می نشینیم و راست ایستاده به محمد صلی الله علیه و سلم سلام می گوییم. سلام گفتن به محمد صلی الله علیه و سلم مثل سلام گفتن به دیگر امام و اولیا و حضرت و ایشان و مقصود نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم سلام ما را از جانب الله تعالی دو ملائکه موکل گردانده شده است. سلام ما امت را میشنود و بر جواب سلام ما محمد صلی الله علیه و سلم جواب میگوید. بغیر از این نبی صلی الله علیه و سلم هیچ کس این لیاقت و این سزاوار این عظمت و بزرگی نیست. همه بعد از او مردن و سلام ما را نمیشنوند. بزرگی و عظمت محمد صلی الله علیه و سلم در این است که الله تعالی مخصوص دو ملائکه را موکل کرده است که این امتی که در روبروی ایستاده است به او سلام میگوید، سلام او بر او رسانده می شود و محمد نبی صلی الله علیه و سلم از این امت واقعیش افتخارآمیز بر او جواب سلام میفرستاند. خب بعد از آن به زیارتی در همان مکان اینچنین خداوند بر این چیز ما را موفق گردان که در روبروی یار غار، کسی که الله تعالی آن را در قرآن نامش را همچون یار غار گرفت و پیامبر صلی الله علیه و سلم با آن عنوان صدیقی داد و پیامبر صلی الله علیه و سلم چون از او پرسیده شد کی را بسیارتر از مردان دوست می‌دارید، گفت ابوبکر را. و در روبروی این امیر المؤمنین و خلیفة النبی صدیق ابوبکر رضی الله عنه میشینیم و برون سلام میگوییم. این هم از جمله یک موفقیت است که الله تعالی ما را با آن نصیب گردانده است. و بعد از آن به راست ایستاده به امیر المؤمنین و خلیفة النبی، به شخصی که اگر در کوچه های این جزیره العرب شیطان رو میدید از او میگریخت، و کسی که الله متعال در 5 جای کلام الله سخنش موافقت با سخن این مرد کرد و شخصیتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت اگر بعد از من نبی میشد آینه عمر میشد. در روبروی ابن خطاب فاروق عادل میشینیم و به او سلام میگوییم و خداوند ما را موفق کرد که بعد از آن با بقیع میرویم و زیارت فاطمه زهرا دختر پیامبر صلی الله علیه و سلم و عایشه صدیقه و حسن بن علی و امام جعفر صادق و عبدالله بن مسعود بالاخره و خلیفه شهید عثمان ذوالنورین عثمان بن عفان در بقیع و اینچنین زیاده از 10,000 صحابه که در این مکان مقدس دفن کرده شده‌اند و به زیارت آنها نیز می‌رویم. الله تعالی ما را از جمله موفق شدگان گردان که اینچنین به اولین مسجدی که بنا نهاده شده است و اولین خشتش را خود پیامبر صلی الله علیه و سلم با گذاشتن
خشت اول و با کشیدن و سوز کردن لای خود پیامبر صلی الله علیه و سلم این مسجد را آباد کرد و این مسجد قبا است و این چنین به آستانخانه قرآن و مسجد بلال و مسجد قبلتین و با جبل احد می رویم و چگونه برقرار شدن و چگونه گذاشتن معرکه احد را در آنجا ان شاء الله باز بیان می‌کنیم. خداوند بالاخره به این چیز ما را مشرف و موفق گرداند که بعضی از گذشتگان ما حتی آرزو می‌کردند که آنها را الله متعال نصیب بگرداند که به این اماکن مقدس پایشان و قدمشان گذاشته شود، ولی خداوند بر آنها نصیب نکرد و در طول تاریخ این بزرگان ما بابایان گذشتگان ما دعا می‌کردند که عمره کردن و زیارت کردن خانه پروردگار برای ما آسان شود و بالاخره الله متعال دعای آنها را مستجاب گردانید و به نسل آنها یعنی بر ما میسر گردان که ما و دعای آنها به آسانی به این اماکن مقدسه بیاییم و سلام خود را به پیامبر صلی الله علیه و سلم و این چنین زیارت اماکن مقدسه بکنیم و یادمان نرود که در حق گذشتگان خود که این سبب دعای آنها بود که ما بر این چیز موفق گشتیم و در حق آنها نیز دعای خیر بکنیم. بالاخره ما از جمله موفق شدگان گشتیم، از جمله کسانی شدیم که الله متعال ما را نصیب میکند که با پوشیدن لباس احرام به همان ندایی که الله متعال به ابراهیم خلیل امر کرد و ابراهیم خلیل آن ندا را تأکید کرد و بعد از آن پیامبر صلی الله علیه و سلم این ندای ابراهیمی را تصدیق کرد و الله ذوالجلال این ندا را زمانتیش را بر عهده گرفت و آن ندا بعد از پوشیدن احرام لبیک اللهم لبیک میگوییم و به این ندا جوابی های احترامانه میگوییم و پروردگارمان را با جواب احترامانه با دو بار لبیک اللهم لبیک میگوییم و با این لباس خداوند ما را نصیب میکند و اجازه میدهد که دو چشمی که هنوز در حیاتمون نصیبشان نکرده بود که نظر به سوی خانه خدایمان بکنیم، پروردگار امروز ما را نصیب میکند که نظر به سوی خانه پروردگارمان بکنیم. نگاه کردن به سوی خانه پروردگار برنامه اعمال ما عبادت نوشته می شود و بالاخره ما بندگان با دعاهای زیاد، با امید زیاد و تکیه و توکل به خداوند طول 10 ساله ها نمازمون رو به سوی آن خانه میکردیم که خداوند امروز ما را موفق گرداند که انا در همان خانه امروز این پیشانی خودمون را همچون سجده در نزد الله میگذاریم و خداوند ما را اینچنین امروز از جمله موفق شدگان، از جمله کسانی گرداند که ما را نصیب گردان که ما آب زمزم را می نوشیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت نوشیدن آب زمزم دوا است. آب زمزم هم طعام است و هم نوشابه. نوشیدن آب زمزم تشنگیت را در روز قیامت، در روز محشر، در روزی که تشنگیت را هیچ آب لغو نمی کند، انا همین نوشیدن آب زمزم انا همون تشنگی روز محشرت را لغو می کند. خداوند ما را بر این چیز موفق می‌گرداند و اینچنین برآمدن برفتن کوه صفا و مروه و نماز خواندن اینچنین در پشت مقام ابراهیم که امر از جانب الله تعالی در کلام الله است. خداوند بر این چیز ما را نیز موفق می‌گرداند و بنده خوب همچون خدمت گزار شما و چی اطاعتکاران امر الله تعالی را چی موظف شده از طرف شرکت رسمی اداره مرکزی مسلمانان روسیه خب در خدمت شما هستیم و دعاگویان هستیم و سراول انا همین گفتها همش به خاطر اون بود که شما را تبریک بکنیم، برای شما امروز مبارک باشد، برای شما تبریک گویان با ندای بلند
باید هیجان و احساسات خرسندی این روز مبارک را برای شما بار دیگر و بار دیگر تبریک میگویم. الله تعالی همه این اعمالی که ما امروز نیت داریم و قصد اراده کردیم که آنها را ادا و انجام بدهیم، پروردگار آن را خالصانه بر نفع ما بگرداند و روز قیامت در روز حساب قیامت است پروردگار عظیم‌شأن این عبادت‌های ما را در کتاب اعمال ما درج بکند و به دست راستی هر یک ما بدهد، همچون عبادت عمره و زیارت مسجد النبوی و اماکن مقدسه. باقی الله موفق و سربلندتون بگرداند. هر یک کس حق دارد که در این اماکن مقدسه مدت موقتی 14 روزه که هست است کوشش بکند که با آرام کردن برادرش که میخواهد شیطان داخلی او میشود، میخواهد یک جدال، یک شور و غوغا یا فتنه را بربخیزاند، آرامش بدهد و هر یک امری بر نیکی کردن و آنکه یک عمل نیکی کردن در حرم الله در مسجد نبوی برابر است به 1000 بار و در مسجد حرم برابر است به 100,000 بار. یک سخن نیک برابر می شود به 100,000 بار. خداوند این شرایط را برای شما مهیا کرده است و بندگان شکرگزار باشید که از این شرایط که خداوند این شرایط را برای شما کرده است و بهتر و خوبتر از تو قدر تو بود، بابای تو بود. خداوند اگر چند دعاها و گریه های دور و دراز کرد که خداوند او را نصیب کند، او را نصیب نکرد، ولی به دعای آن همان گذشته خداوند امروز تو را نصیب کرد. قدری دعای گذشتگانت را بدان، قدری که الله تعالی تو را دانسته است، این قدر و منزلتی که برای تو داده است و تو قدم گذاری در پی قدم های انبیا و اصحاب این نبی میکنی، قدر این بزرگی که خداوند بر تو داده است این قدر را بدان و قدمت را در این اماکن مقدسه دانسته بگذار و هر عمل خیری که در قلب میآید به شرم نکرده، یعنی نیت بکن و امروز با آن چیزی که در گذشته از گناه کرده یا از نامردی و از کجی و از بدی کرده ای، هر چیز را هر این عمل بد را با مثل که ما یک صفت داریم مسلمانان که بر گذشته صلوات میگیم، بر گذشته رها کن. خصلت مؤمن همین است که گذشته را تحلیل و بررسی نمیکند، اما خصلت غیر مسلمان این است که همیشه در تحلیل و بررسی گذشته است. ما الله تعالی ما را مؤمن گفته است، ما ایمان داریم به آینده، ایمان داریم به جنت و دوزخ، ایمان داریم به سعادت و به خوشبختی در جنت الله. ان همین نور ایمان به آینده به فردا از ان همین روز نیتی خیر کردن، نیتی عمل نیک کردن را در این سرزمین اگر چند مقدار توانایی و استطاعتی که داریم، اگر چند موقتی هم باشد، باید کوشش کنیم که خود را به آن عادت بکنیم و در این مکان مقدس، در سرزمین مطهر خداوند، ما هیچگاه نافرمانی خداوند را نکنیم که مثل که هر یک عملی نیک در این درجه و فضیلت‌های خود را دارد، بدان که عملی بد کردن در این سرزمین مقدس نیست، تو چند افزایش می شود. یعنی مثل که یک انسان رو در کوچنی و در خانه خودش رفته خفه میکنید. برای همینم امروز روزی است که ما باید فقط شیطان را خفه کنیم و تا اینکه رضای خداوند را به دست بیاریم. خداوند الله تعالی خواست که شما از جمله همین گونه بندگان باشید و شما را همین روز نصیب گردان و باقی اختیار رو در دست خود شما گذاشت که یا جنت اختیار میکنید یا دوزخ اختیار میکنید. برای همین کوشش کنید که اطاعت کننده امرهای الله تعالی را و پیروی کننده سنت نبی محمد صلی الله علیه و سلم را در این خانه خودشان، در این سرزمین مقدس خودشان به جا بیارین و همچون بنده که
خداوند بنده شکرگزار روز قیامت نوشتمون بگرداند، مثل که پیامبر صلی الله علیه و سلم از عایشه رضی الله عنها ام المؤمنین حدیث است که پیامبر را دیدن که شب از زیاد نماز خواندن قرآنش برام کرده بودند. گفتم که یا رسول الله آیا الله گناهان گذشته و آینده تو را نبخشیده است؟ چرا تو قدر خودت را در عبادت الله آزار میدهی؟ گفت آیا من از جمله بندگان شکرگزار الله نباشم؟ پیروی کننده سنت رسول صلی الله علیه و سلم رو که ما امروز ادعای امتی این مرد نورانی را داریم، باید کوشش و اجتهاد بکنیم که ما نیز از جمله بندگان شکرگزار الله باشیم و خداوند متعال در قرآن این بندگان شکرگزار را اندک گفته است. خداوند ما را از جمله همان اندکان، از جمله بندگانی که اعمال ما نیک باشد و مقبول درگاه خداوند باشد بگرداند. باری دیگر این بزرگی و این فضیلت و این عظمتی که خداوند و این قدر و قیمتی که خداوند برای شما کرده است، این را برای شما تبریک میگویم و التجا با کمال تواضع و ادب و خودساری از یک شما حجاج بیت الله الحرام احترامانه خواهش میکنیم که این قدر این فضیلت و این منزلتی که پروردگار شما به شما داده است این عظمت رو بدانید و این موفق شدن را یک علت، یک سبب برای $100 معاهده کردیم. چند پول شد حاجی؟ 373 ریال شد. هر کدام پولش نشان دهد که چقدر است، چقدر رنگ دارد، چقدر نمود دارد. 100 ریال. سلام برادران عزیز. من ما فرامدیم وزیر برادران همراه ما می‌خوریم انشالله. همه ما در اینجا یکی از رستوران‌های بهترین شهر. ولی بعد میگیریم و خود برسیم انشاءالله. سلامت باشین، حسن یکم زنده باشه، یکم خوش آمدین. شری نه زنده باش. بیا خدا نگهبانتون باشه. سلام علیکم. از میگذاریم دوستان عزیز، در اینجا چایخانه هست که برای همگان خوراک آماده کردن انشاءالله. خوراک‌های پاکیزه تازه در اینجا. اوکی. Yes. Eating, counter, supermarket, masjid. اوکی. دوستان عزیز خیلی ما شاد هستیم که در اینجا برادرها با خوشی و خرسندی همراه ما هم صحبت میکنند و نشون میدن که در کجا توالت است، جای تورت شکنی است، در کجا استالوی است، در کجا جای خوردن است، در کجا مسجد است. البته من باز هم برادرای ما آماده ایستادند انشاءالله برای تام خوردن. در اینجا تنها خوراک‌های با لذت. خوش به حالت باشه. سلامت باشین. رحمت. نه دوستان این چایخانه رو با شما نشون میدیم انشاءالله و همه این برادرایی که در اینجا خوراک میکنن و نشون میدیم چگونه خوراک ها هستند در اینجا انشاءالله. و خورگی من برادرها خودی بر شما نشون میدیم که چی نمود اوقات ها هستند. Jakąś taką szagę bzanie. You can speak English? Sure, to دیگه. چای حلیم. چای حلیم. سلام. كيف حالك؟ الحمد لله. روسيا؟
Tajikistan, from Russia. Yes, from Russia. Ah, Russia. Tajikistan from Russia. From Yemen. Yes. Arabia. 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 Maşallah. Eyvah. Medoni yine kaçma bu şey. Azrab. Azrab. Ya coşlayayım o zaman ne çimekleyin. كيف حالك؟ كويس ما شاء الله الحمد لله حليب. اوكي just a minute. Короче, ну, кати мор хастай фамили, бо мор кати ошай, короче, Her katı yaşıyor. Her katı. tavuk, pilav. Tavuk pilav. Evet. Ekmek var değil mi? Tavuk pilav. 2 tane. 2. Bunlar 2 kişi. We want to chop it. Tavuk pilav. Okay, I want to chop. Çay. Çay Ali. Çay Ali. Mor kati bridge короче. Oh, no second. Brother, right now we have 5 people here. Amer. Amer. Fatura getirdik içeri. Tamam. Gidecek maruz. Are you okay? What's your name, my friend? My name Muhammad. Muhammad. Salam. How are you? Fine. You are working here or you came to eat something? Oh my God. Okay. Salam alaikum. Everybody will want. We have several people here. 7. Well, everybody paying for himself. So how much I need to pay? Müşbara ekmek. Ekmek, Bir ekmek. bir tane ekmek, Bir tane ekmek, bir tavuk. pilav, evet, tavuk pilav, o kadar. Türkçe konuşuyorsun değil mi abi? Ne kadar abi? Ne uzberi? Kod harka yakışa butura, harka butura, şu butura. Ya post سكان الولايات. نه فایق ولا سكون كنا روز روز مركب مع الروز ايش؟ مع الرز دجاج. دجاج مع روز كم هذا فول او نص؟ نص. كم بكم كله ريال؟ نص. 20 ريال. tavuk pilav. Tavuk ekmek 15 riyal. تاخذ ريالات هذا او دولار؟ Azra moda dita tabaka zakas kıran. Dur murg tabaka. Oo. دجاج واحد تاخذ بدون روز. Ekmek. Ne mada adilna bu. مع الخبز. لا ما اخذ 30 ريال. اوش با ما خیلی معقول شد با همین خاطر ما همینجا بسیارتر اومدیم برادرها وطندار یعنی از افغانستان اوشای بهترین میکنن ما بسیار جا دعوت شیشتیم خوردیم اوشی که همینا میکنن خیلی اوش نیست دنجا پرتوش خیلی اوش نمیکنن با همین خاطر برادرها ما همینجا اومدیم اوش بعد امروز با شاشلیک هم زکاس کردیم خیلی اوش نیست دنجا پرتوش خیلی اوش نمیکنم سلام برادران عزیز من ما فرامدیم وزیر برادرها همراه ما میخورن انشاءالله همراهیمون در اینجا یکی از رستوران‌های بهترین شهر
ولی بعد میگیریم و خود برسیم انشاءالله سلامت باشین حرفم یکم زنده باشه یکم شما ده شری نه زنده باش بیا خدا نگهبانتون باشه سلام علیکم از میگذاریم دوستان عزیز در اینجا چایخانه هست که برای همگان خوراک آماده کردن انشاءالله که خوراک‌های پاکیزه تازه در اینجا اوکی Yes. Eating, counter, supermarket. اوکی دوستان عزیز خیلی ما شاد هستیم که در اینجا برادرها با خوشی و خرسندی همراه ما هم صحبت میکنن و نشون میشن که در کجا توالت است، جای تورت شکنی است، در کجا استالوی است، در کجا جای خوردن است و در کجا مسجد است. البته من باز هم برادرای ما آماده ایستادن انشاءالله برای تام خوردن در اینجا تنها خوراکای با لذت. خوش به حالت باشه، سلامت باشین، رحمت. نه دوستان این چوکینا رو که بچه‌ها نشون بدیم انشاءالله و همه این برادرایی که در اینجا خوراک میکنن و نشون بدیم که چگونه خوراک ها هستن در اینجا انشاءالله و خورگی من برادرها خودی به شما نشون بدیم که چی نمود اوقات ها هستن. Yagonchi dalko boshqa gap sanayman. You can speak English? Sure, to دیگه. چای حلیم. چای حلیم. سلام. كيف حالك؟ الحمد لله. روسيا؟ Tajikistan, from Russia. سوا سوا؟ Yes, from Russia. Russia. Tajikistan from Russia. From Yemen. Yes. عربية. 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 ما شاء الله. ايوه. باكستان. میدونی این قسمو بشی ازرق. ازرق. یا جوشنی از نام میگم چی میخوای؟ كيف حالك؟ كويس. ما شاء الله. الحمد لله. حليب. اوكي just a minute. Короче, ну, قطعی مرغ هسته فهمیدی؟ با مرغ قطعی اوشن короче. هر قطعه ايش ممكن؟ هر قطعه Tavuk, pilav. Tavuk pilav. Evet. Ekmek var değil mi? Tavuk pilav. 2 tane. 2. Bunlar 2. You want to chop it? Tavuk pilav. Okay, I want to chop. Çay. Çay Ali. Çay Ali. مرغ قطعی برنج короче. Oh, no steak كاسين. Brother, right now we have 5 people here. عامر. عامر. فاتورة التي تشتري أنا مكياج مرة. لا لا. عليكم السلام. Are you okay? What's your name, my friend? My name Muhammad. Muhammad. Salam. How are you? Fine. You are working here or you came to eat something? Oh my God. Okay. Salam alaikum. Everybody will want. We have 7 people here. 7. Got it? Everybody paying for himself. So how much I need to pay? مش برا Ekmek and milk and
Bir ekmek. Bir tane ekmek. Bir tane ekmek, bir tavuk. Pilav. Evet. Tavuk pilav. O kadar. Turşu konuşuyorsun değil mi abi? Ne kadar abi? Ne özbe? O her kay kışa bu tara. Al tavuk. Çubuk. Ya post سپاه بولا نه باید اون هسه کنه كنا روز وكا مع الروز ايش؟ مع الرز دجاج. دجاج مع روز كم هذا فول او نص؟ نص. كم بكم؟ كله نص 20 ريال. طاووق 20 ريال. تاخذ ريال او دولار؟ حضرت ما در دو تا طبقه زکات کردم. دو مرغ طبقه. اوه. دجاج واحد تاخذ بدون روز. ekmek. نه ما در عدل نبود. مع الخبز. لا ما اخذ. اوش با ما خیلی معقول شد با همین خاطر ما همینجا به سرکار اومدیم برادرای وطندار یعنی از افغانستان اوشای بهترین میکنن ما بسیار جا دعوت شش که خوردیم اوشی که همینا میکنن خیلی اوش نیست اینجا پرتاش خیلی اوش نمیکنن با همین خاطر برادرها ما همینجا اومدیم اوش بعد امروز با ششلیک هم زکات کردیم بسم الله الرحمن الرحیم سلام. یا سلام یا سلام دیو. این بردم دیگه سلام شرط دادم چخلای وضعیت کوکنی چخلای خیلی خوب است. او خودشون معقول است خودش معقوله. نماشون است. دیگه اونجا خونه دارم دیگه اینجا. بغل اینجا یکم جای چیز نیست ما هم ما دیگه وقت بریم جای اون بنگلادشو افشا خوش خدا نمیشی. نه اوشن بعدش بدون عملی بد کاری شده و بعد تسلیم عملی بد شاید مورد عفو خداوند قرار بگیره یا اینکه روزی میشود که این بدکاری شده یا اینکه این راهی کجش روزی میشود برمیگردد اما گمراه کسی است که ادعا و زعم میکنه که گویا که در راه حق باشد گویا که در راه راست باشد برای همین پناه بطلبیم از خداوند چون که در بزرگترین نعمت خداوند وقت هدایت الله است در ضد هدایت الله تعالی در مقابل همین کلمه گمراهی نیست برای همین هم گمراهی بزرگتر از کجروی بدراهگی است ما همیشه از پروردگار طلب بکنیم که خداوند ما را در گمراهی قرار ندهد برای همین هم حتی اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم دعا میکردن پیش پروردگار که پروردگار ما را راه باطل و ما رو راه حق نشان میده و نصیبمون بگردون که در آن راه باشیم و راه باطل نشانمون بده و نصیبمون بگردون که از آن راه دور باشیم ما هم در پیروی اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم که الله در کتاب خودش رضایت خودش رو بر بالای آنها اعلام کرده است با امید که پروردگار از ما راضی باشد از الله تعالی همین دعا را میکنیم که پروردگار ما رو نصیب هدایت خودش بکند پروردگار ما رو نصیب دور شدن از گمراهی بکند پروردگار ما رو راست را راست نشان بدهد و باطل را باطل نشان بدهد و نصیبمون بگرداند که ما در راه راست پروردگار باشیم و نصیبمون بگرداند که از راه باطل دور باشیم آغاز اولین سخن ماست با الحمدلله رب العالمین با الحمدلله رب العالمین یعنی که با الحمدلله هست در هر صورت اول اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم به بسم الله سخن آغاز کرده است اما هیچگاه به الحمدلله سخن آغاز نکرده است الحمدلله کلمه است که اولین کلمه است که جای اول رو در کتاب مقدس الله جا گرفته است یعنی کتاب الله تعالی به الحمدلله آغاز و شروع نمیشد برای همین موقعی که الحمدلله در کتاب مقدس دارد یعنی در قرآن داده است اولترین و نخستین جا است الحمدلله کلمه است که الله تعالی وقتی که آدم بابای ما را آفرید وقتی که
از روی خودش با اون رو دمان آدم علیه السلام پدر ما وقتی که اولین بار چشماش گشود یکمین کلمه ای که به زبانش آورد گفت الحمدلله. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز خوش اومدین همتون به کانال ما در اینجا کانال سنبای توی یکترینبرگ. امروز نواربرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما. سلام علیکم. و در این اتوبوس سلام علیکم. کیف حالک؟ This is your bus. Thank you. Today I will give you some video for our country. Okay? It's a good. Thank you very much. بردارین عزیز اتوبوس ما دو اتاژه هم بگیم خطا نمیکنیم. یکم اتاژ برای هر سومکا بار مورای مار موندن. انشالله من باش نشون میدم. و دوی ماشینش برای آدم ها، یکم ریاد برای زن ها و دوی ریادش باشد برای مرد ها. اساسی در اومده شما در نشون میدم. دوستان عزیز با ما باشید. انا اتوبوس علاقه اول نو است. اینجا جای شفیور است. یک ماشینا و دوی ماشینا میبریم انشالله که با کجایی که هستم شما را شناس خواهیم کرد. کجا؟ سلام علیکم. انشالله پیش میگذاریم. خدا خواهد. نه برادران عزیز فراموش نکنید که این نوارها تنها برای شما گرفته شده است. این حاجی بوم شما را گفتیم در کجا در پیش هست. هزار رحمت. ماشاءالله این برادرها در این اشتم. انا دوام میریم. شما دین برادرها با شهر جده. سلام علیکم برادر. علیکم السلام. خوب هستی؟ الحمدلله. سلام علیکم. خوب هستی؟ خدا نگهبان تو باشه. و علیکم السلام. آمین. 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 سلام علیکم برادران. سلام علیکم. سلام علیکم برادران. مرحمت. سخن داشته باشین. گپ زنین. آرزو کنید. نیت کنید. انشالله. علیکم السلام. خوش اومدی به شهر جده. بارک شوه. آمین. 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 این برادران عزیز باز برادرمان کوچکلی که گفتیم از شهر کلوب بوستانی اومده است. انشالله همراه ما هستند. خدا خواهد همه ما در اینجا انشالله با یک نیت نیک اومده ایم تا که خانه خدا را زیارت کرده بریم. شما دی حاجی یک دو سفر میکردی بسیار خوب میشید که انشالله با طرف خانه با طرف مکه سفر داریم. خیر من الله اصطفى الصالحین رو و من خیر شیش سفر سفر به پروردگار زیارت حجر قبول کنید. آمین. زیارت به طرف مدینه منوره استقرار هستیم ان شاء الله. پروردگار خدا نصیب زیارت خانه کعبه بگردونه. صلی الله علیه خلق محمد و آله و اصحابه برحمت کرد. تشکر زیاد. برادران عزیز شما میتونید نوارا با پورگی تماشا کنید از کانال ما. سلام علیکم. شما اومدین برادر جان. مبارک شوه. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مبارک شوه. سلامات. سلام علیکم. مبارک شوه. زیرا کجا. فرید برام گل پلاس سرعت گیریم. سلام علیکم دوستان. خوش اومدین. مبارک شوه. سلام بشه. سلام. کیف حالک؟ How are you? You can speak in English or Russia? It's okay? روسی؟ روسی؟ روسی. دوستان عزیز در اینجا بغیر اتوبوس ما باز اتوبوس های هستند که در اینجا حاجی ها را قبول کرده ایستادن. اتوبوس خمونه؟ انشاءالله یک اتوبوس دیگه هم داریم. این برادرها اطراف اینجا را به شما با پورگی نشون میدم. سلامت باشه دوستان عزیز. انشاءالله که بهترین نوارها را برای شما پیشکش خواهیم کرد. بابا جان اسلام خورشید
شومنصور هست، محمد رسول هست، سروبشو آیت الله عبدالجبار هست، عادل جان، پیرمشاه هست، پرویز هست، عبدالقیوم مجنون. خب من دولت جان خطی و چطه؟ خب دولت و علم دولت شما بگ هستن. قاسم جان، تورا جان همه هستن. چهار کس حضرت جان هستن، بختی خان یعقوب بابا هستن. دو کس سولده و سعودی هستن. خطی سولده و سعودی دو کس سلام داشتن دوستان عزیز. اینجا نوبت کردن که چقدر آدم ها در اینجا هستن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وآله وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى وخير الهدي هدي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. حجاج بيت الله الحرام بحرم الله بأماكن مقدسة بسرزمين جزيرة العرب الحمد لله برضایت خداوند و توفیق الله تعالی قدم های نخستین رو خود را گذاشتیم. شهر جده یکی از شهرهای کلانترین مملکت عربستان سعودی حساب می خورد. خب یکی از شهرهای اقتصادی عربستان سعودی حساب می خورد. مملکت عربستان سعودی با دو شکل نام گرفته می شود، یکی سعودیه و یکی دیگر مملکت العربیه سعودیه. خب طرز دولتداری در مملکت عربستان سعودی پادشاهی بوده، همچنین دارای اداره قضا و وزارت‌های شورا نیز هست. خب مملکت را یک نفر اداره میکند، از نفر اول یعنی پادشاه اداره می شود و مرکز مملکت عربستان سعودی شهر ریاض یکی از زیباترین و اینچنین از کلانترین شهرهای مملکت عربستان سعودی است. شهری که الان ما در آن فرود آمدیم شهر جده، در این شهر تاریخ زیاده 3000 ساله دارد و آبادی های اولین شهر در زمان خلافت خلیفت النبی عثمان رضی الله تعالی عنه و بعد از آن در دوره خلیفه راشدی اموی عمر ابن عبدالعزیز و اینچنین در دوره خلافت عثمانی ها و بعد از آن در دوره مملکتداری سلاله سعودیان آبادتر و زیباتر گردید. نامگذاری این شهر نسبت داده شده است به جده، یعنی اولین نزول مام و هوا مادر هر یک ما انا به همین زمین شده است و بنابراین این نام به نام انا همان هوا مادر همان هوا علیه السلام نسبت داده شده است نامگذاریش به نام جده و تا هنوز قبر مام و هوا در همین شهر موجود است و انشاءالله ما همچون سیاحت از مکه مکرمه به زیارت اینجا می آییم. خب دیگر از معلومات عمومی که درباره این مملکت است، از اینجا تا مدینه راهی که ما رفتار داشتیم 320 کیلومتر بوده. انشاءالله در راه اتوبوس ایستاد میکنند و ظهر تا اینچنین عبادت میکنند. الحمدلله و توفیق الهی الله ذوالجلال ابراهیم خلیل را در مسیر تاریخ روز انا در همین جزیره عرب در همین ریگزار یا قمزار ابراهیم خلیل را الله متعال امر کرد که به جبل ابو قبیس بلند بشود و امر الله تعالی را اجرا بکند و امر الله تعالی آن بود که ندا بکند مردم را به ابوالانبیا با امر الله تعالی مردم را ندا کرد به دعوت به
خانه پروردگار و خانه الله ذوالجلال. ابراهیم علیه السلام به پروردگار گفت که من در این صحرای بیابان ندا میزنم، کی صدای مرا میشنود؟ الله ذوالجلال به ابراهیم خلیل گفت که تو ندا کن، من آنانی را که در شکمان مادرانشان هستند و آنانی که حتی در پشت پدرانشان هستند از همان جمله ما هستیم که در این زمان به ما این چیز نصیب کرد. من این ندا را به گوش آنها میرسانم و ندای پروردگار خود را بندگان روز لبیک گویان به این سرزمین مقدس میآیند. الله متعال ما را به این چیز موفق گرداند و از جمله موفق شدگان، از جمله کسانی گرداند که به زیارت بیت الله الحرام و به زیارت اماکن مقدسه قدم گذاریمان را در این اماکن میگذاریم که در این جاها در طول تاریخ پای قدم های پیامبر عزیز محمد صلی الله علیه و سلم است، پای قدم های ابوبکر و عثمان و علی و ابوذر و خالد و سعد ابن وقاص هستند و دیگر صحابی‌ها در اینجا قدم گذاشتند. سرزمین مقدس است. احترام این سرزمین برای ما واجب است. احترام این سرزمین این است که هر جای نمی شود ببینی و به احترامی نسبت به این ملک بکنی، در هر جا توف بکنی، هر جا یگان افلاسی رو پرتاب بکنی. برای همین هر منتالیتی هر یک خلق هر خیل است، هر یک کس باید بندگی خود و امتی خود را ادا بکند. منافقی میکند، مسلمی میکند، کافری میکند. وقتی که ما ادعای مسلم بودن را داریم، در این اماکن مقدسه احترام این زمین مقدس را باید به جا بیاریم و اوامر الله تعالی اطاعت بکنیم. خب از جمله الله تعالی ما را از جمله بندگان گرداند که ما موفق شدیم به زیارت پیامبر صلی الله علیه و سلم میرویم. موفق شدیم که در روبروی پیامبرمون صلی الله علیه و سلم می نشینیم و راست ایستاده به محمد صلی الله علیه و سلم سلام میگوییم. سلام گفتن به محمد صلی الله علیه و سلم مثل سلام گفتن به دیگر امام و اولیا و حضرت ایشان و معصوم نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم سلام ما را از جانب الله تعالی دو ملائکه موکل گردانده شده است. سلام ما امت را میشنود و بر جواب سلام ما محمد صلی الله علیه و سلم 10 جواب میگوید. بغیر از این نبی صلی الله علیه و سلم هیچ کس این لیاقت و این سزاوار این عظمت و بزرگی نیست. همه بعد از او مردن و سلام ما را نمیشنوند. بزرگی و عظمت محمد صلی الله علیه و سلم در این است که الله تعالی مخصوص دو ملائکه را موکل کرده است که این امتی که در روبروی صدا است به او سلام میگوید، سلامی او به او رسانده می شود و محمد نبی صلی الله علیه و سلم از این امت واقعیش افتخارآمیز بر او 10 جواب سلام میفرستاند. خب بعد از آن به زیارتی در همان مکان اینچنین خداوند بر این چیز ما را موفق گرداند که در روبروی یار غار، کسی که الله تعالی آن را در قرآن نامش را همچون یار غار گیرید و پیامبر صلی الله علیه و سلم با آن عنوان صدیقی داد و پیامبر صلی الله علیه و سلم چون از او پرسیده شد کی را بسیارتر از مردان دوست می‌دارید، گفت ابوبکر را. و در روبروی این امیر المؤمنین و خلیفة النبی صدیق ابوبکر رضی الله عنه میشینیم و برون سلام میگوییم. این هم از جمله یک موفقیتی است که الله تعالی ما را با آن نصیب گردانده است. و بعد از آن به راست ایستاده به امیر المؤمنین، به خلیفة النبی، به شخصی که اگر در کوچه های این جزیره العرب شیطان رو میدید از او میگریخت، و کسی که الله متعال در 5 جای کلام الله سخنش موافقت با سخن این مرد کرد و شخصیتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت اگر بعد از من نبی میشد هر آینه
عمر میشد. در روبروی ابن خطاب فاروق عادل میشینیم و به او سلام میگوییم و خداوند ما را موفق کرد که بعد از آن به بقیع میرویم به زیارت فاطمه زهرا دختر پیامبر صلی الله علیه و سلم و عایشه صدیقه و حسن بن علی و امام جعفر صادق و عبدالله بن مسعود بالاخره و خلیفه شهید عثمان ذوالنورین عثمان بن عفان در بقیع و اینچنین زیاده از 10,000 صحابه که در این مکان مقدس دفن کرده شده‌اند و به زیارت آنها نیز می‌رویم. الله تعالی ما را از جمله موفق شدگان گرداند که اینچنین به اولین مسجدی که بنا نهاده شده است به اولین خشتش را خود پیامبر صلی الله علیه و سلم با گذاشتن خشت اول و با کشیدن و ساز کردن لای خود پیامبر صلی الله علیه و سلم این مسجد را آباد کرد و این مسجد قبا است و اینچنین به آستانخانه قرآن و مسجد بلال و مسجد قبلتین و با جبل احد می رویم و چگونه برقرار شدن و چگونه گذاشتن معرکه احد را در آنجا انشاءالله باز بیان میکنیم. خداوند بالاخره به این چیز ما را مشرف و موفق گرداند که بعضی از گذشتگان ما حتی آرزو میکردند که آنها را الله متعال نصیب بگرداند که به این اماکن مقدس پایشان و قدمشان گذاشته شود، ولی خداوند بر آنها نصیب نکرد و در طول تاریخ این بزرگان ما بابایان گذشتگان ما دعا میکردند که عمره کردن و زیارت کردن خانه پروردگار برای ما آسان شود و بالاخره الله متعال دعای آنها را مستجاب گردانید و به نسل آنها یعنی بر ما میسر گردان که ما و دعای آنها به آسانی به این اماکن مقدسه بیاییم و سلام خود را به پیامبر صلی الله علیه و سلم و اینچنین زیارت اماکن مقدسه بکنیم و یادمان نرود که در حق گذشتگان خود که این سبب دعای آنها بود که ما بر این چیز موفق گشتیم و در حق آنها نیز دعای خیر بکنیم. بالاخره ما از جمله موفق شدگان گشتیم، از جمله کسانی شدیم که الله متعال ما را نصیب میکند که با پوشیدن لباس احرام به همان ندایی که الله متعال به ابراهیم خلیل امر کرد و ابراهیم خلیل آن ندا را تأکید کرد و بعد از آن پیامبر صلی الله علیه و سلم این ندای ابراهیمی را تصدیق کرد و الله ذوالجلال این ندا را زمانتیش را بر عهده گرفت و آن ندا بعد از پوشیدن احرام لبیک اللهم لبیک میگوییم و به این ندا جوابی بله جوابی های احترامانه میگوییم و پروردگارمان را با جواب احترامانه با 2 بار لبیک اللهم لبیک میگوییم و با این لباس خداوند ما را نصیب میکنند و اجازه میدهد که 2 چشمی که هنوز در حیاتمون نصیبشون نکرده بود که نظر به سوی خانه خدایمون بکنیم، پروردگار امروز ما رو نصیب میکند که نظر به سوی خانه پروردگارمون بکنیم. نگاه کردن به سوی خانه پروردگار برنامه اعمال ما عبادت نوشته می شود و بالاخره ما بندگان با دعاهای زیاد و امید زیاد و تکیه و توکل به خداوند طول 10 ساله ها نمازمون رو به سوی آن خانه میکردیم که خداوند امروز ما را موفق گردان که انا در همان خانه امروز این پیشانی خودمون را همچون سجده به در نزد الله میگذاریم و خداوند ما را اینچنین امروز از جمله موفق شدگان از جمله کسانی گردان که ما را نصیب گردان که ما آب زمزم را می نوشیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت نوشیدن آب زمزم دوا است. آب زمزم هم طعام است و هم نوشابه. نوشیدن آب زمزم تشنگیت را در روز قیامت در روز محشر در روزی که تشنگیت را هیچ آب رفت لغو نمی کند، انا همین نوشیدن آب زمزم انا همان تشنگی روز محشرت را لغو می کند.
خداوند ما رو بر این چیز موفق میگرداند و اینچنین برآمدن برفتن کوه صفا و مروه و نماز خواندن اینچنین در پشت مقام ابراهیم که امر از جانب الله تعالی در کلام الله هست. خداوند بر این چیز ما را نیز موفق میگرداند و بنده خب همچون خدمت گزار شما و چی اطاعتکاران امر الله تعالی را چی موظف شده از طرف شرکت رسمی اداره مرکزی مسلمانان روسیه خب در خدمت شما هستیم و دعاگویان هستیم و سراول انا همین گفته همش به خاطر اون بود که شما را تبریک بکنیم. برای شما امروز مبارک باشد، برای شما تبریک گویان و دیدای بلند باید هیجان و احساسات خرسندی این روز مبارک را برای شما بار دیگر و بار دیگر تبریک بگویم. الله تعالی همه این اعمالی که ما امروز نیت داریم و قصد اراده کردیم که آنها را ادا و انجام بدهیم پروردگار آن را خالصانه بر رفت ما بگرداند و روز قیامت در روز حساب قیامت پروردگار عظیم‌شأن این عبادت‌های ما را در حساب اعمال ما درک بکند و به دست راستی هر یک ما بدهد. همچون عبادت عمره و زیارت مسجد النبوی و اماکن مقدسه باقی الله موفق و سربلندتون بگرداند. هر یک کس حق دارد که در این اماکن مقدسه مدت موقتی 14 روزه که هست است کوشش بکند که با آرام کردن برادرش که میخواهد شیطان داخلی او میشود، میخواهد یک جدال، یک شور و غوغا یا فتنه را بر بخیزاند آرامش بدهد و هر یک امری بر نیکی کردن و آنکه یک عملی نیکی کردن در حرم الله در مسجد نبوی برابر است به 1000 بار و در مسجد حرم برابر است به 100,000 بار. یک سخن نیک برابر می شود به 100,000 بار. خداوند این شرایط را برای شما مهیا کرده است و بندگان شکرگزار باشید که از این شرایط که خداوند این شرایط را برای شما کرده است و بهتر و خوبتر از تو پدر تو بود، بابای تو بود. خداوند اگر چند دعاها و گریه های دور و دراز کرد که خداوند او را نصیب کند، او را نصیب نکرد، ولی به دعای آن همان گذشته خداوند امروز تو را نصیب کرد. قدری دعای گذشتگانت را بدان، قدری که الله تعالی تو را دانسته است، این قدر منزلتی که برای تو داده است و تو قدم گذاری در پای قدم های انبیا و اصحاب این نبی میکنی. قدر این بزرگی که خداوند بر تو داده است این قدر را بدان و قدمت را در این اماکن مقدسه دانسته بگذار و هر عمل خیری که در قلبت میآید به شرم نکرده یعنی نیت بکن و امروز با آن چیزی که در گذشته از گناه کرده یا از نامردی و از کجی و از بدی کرده ای هر این عملی بد را با مثل که ما یک صفت داریم مسلمانان که بر گذشته صلوات میگیم بر گذشته رها کن. خصلت مؤمن همین است که گذشته را تحلیل و بررسی نمیکند، اما خصلت غیر مسلمانین است که همیشه در تحلیل و بررسی گذشته است. ما الله تعالی ما را مؤمن گفته است، ما ایمان داریم به آینده، ایمان داریم به جنت و دوزخ، ایمان داریم به سعادت و به خوشبختی در جنت الله. ان همین نور ایمان به آینده به فردا از ان همین روز نیتی خیر کردن، نیتی عملی نیک کردن را در این سرزمین اگر چند مقدار توانایی و استطاعتی که داریم اگر چند موقتی هم باشد باید کوشش کنیم که خود را به آن عادت بکنیم و در این مکان مقدس در سرزمین مطهر خداوند ما هیچگاه نافرمانی خداوند رو نکنیم که مثل که هر یک عملی نیک در این درجه و فضیلت های خود را دارد. بدان که
عملی بد کردن در این سرزمین مقدس نیست تو چند افزایش می شود. یعنی مثل یک انسان رو در کوچنی بود در خانه خودش رفته خفه میکنید. برای همینم امروز روزی است که ما باید فقط شیطان را خفه کنیم و تا اینکه رضای خداوند را به دست بیاریم. خداوند الله تعالی خواست که شما از جمله همین گونه بندگان باشید و شما رو به همین روز نصیب گردان و باقی اختیار رو در دست خود شما گذاشتی. یا جنت اختیار میکنید یا دوزخ اختیار میکنید. برای همین کوشش کنید که اطاعت کننده امرهای الله تعالی را و پیروی کننده سنت نبی محمد صلی الله علیه و سلم را در این خانه خودشان در این سرزمین مقدس خودشان به جا بیاریم و همچون بنده که خداوند بنده شکرگزار روز قیامت نوشته اون بگرداند، مثل که پیامبر صلی الله علیه و سلم از عایشه رضی الله عنها ام المؤمنین حدیث است که پیامبر را دیدن که شب از زیاد نماز خواندن پاهاش ورم کرده بودند. گفتم که یا رسول الله آیا الله گناهان گذشته و آینده تو را نبخشیده است؟ چرا تو اونقدر خودت را در عبادت الله آزار میدهی؟ گفت آیا من از جمله بندگان شکرگزار الله نباشم؟ پیروی کننده سنت رسول صلی الله علیه و سلم رو که ما امروز ادعای امتی این مرد نورانی را داریم، باید کوشش و اجتهاد بکنیم که ما نیز از جمله بندگان شکرگزار الله باشیم و خداوند متعال در قرآن این بندگان شکرگزار را اندک گفته است. خداوند ما را از جمله همان اندکان از جمله بندگانی که اعمال ما نیک باشد و مقبول درگاه خداوند باشد بگرداند. باری دیگر این بزرگی و این فضیلت و این عظمتی که خداوند و این قدر و قیمتی که خداوند برای شما کرده است، این را برای شما تبریک میگویم و التجا با کمال تواضع و ادب و خودساری از یکایک شما حجاج بیت الله الحرام احترامانه خواهش میکنیم که این قدر این فضیلت و این منزلتی که پروردگار شما به شما داده است این عظمت را بدانید و این موفق شدن را یک علت یک سبب برای $100 ما معایده کردیم. چند پول شد حاجی؟ 373 ریال شد. هر کدام از پولش نشان دهد که چقدر است، چقدر رنگ دارد، چقدر عمود دارد. 100 ریال. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز خوش آمدید همتون به کانال ما در اینجا کانال سنبای تری اکتریمبور. امروز نواربرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما. سلام علیکم. و در این اتوبوس سلام علیکم. کیف حالک؟ This is your bus. Thank you. Today I will give you some video for our country. Okay? It's a good. Thank you very much. بردارین عزیز اتوبوس ما دو اتاژه هم بگیم خطا نمیکنیم. یکم اتاژ برای هر سونکا بار مورای مور موندن انشالله من به شما نشون میدم. و دویم ماشینش برای آدم ها، یکم ریاد برای زن ها و دویم ریادش باشد برای مرد ها. اساسی در آمده شما در نشون میدم. دوستان عزیز با ما باشید. انا اتوبوس علاقه اولی نو است. اینجا جای شفیور است. یک ماشینا و دویم ماشینا میبریم انشالله که با جایی که هستم شما را شناس خواهیم کرد. حاجی سلام علیکم. انشالله پیش میگذاریم. صدا خواهد. اینا برادران عزیز فراموش نکنید که این نوارها تنها برای شما گرفته شده است. اینا حاجی بوم شما را گفتیم در کجا در پیشش هست. هزار رحمت. ماشاءالله این برادرها در این ایشتن. انا دوام میریم. شما دیم برادرها با شهر جده. سلام علیکم برادر. علیکم السلام. خوب هستی؟ الحمدلله. سلام علیکم. خوب هستی؟ خدا نگهبانتون باشه. و علیکم السلام.
رحمت پروردگار بر آمین. زیارت خانه خدا روضه آمین آمین. السلام علیکم برادران. السلام علیکم. السلام علیکم برادران. مرحمت. سخن داشته باشین، گپ زنین، آرزو کنید، نیت کنید ان شاء الله. علیکم السلام. خوش اومدی به شهر جده. مبارک شوه. آمین. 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 این برادران عزیز، باز برادران کوچکلی که گفتیم از شهر کلوب بوستانی اومده است. ان شاء الله همراه ما هستند. خدا خواهد همه ما در اینجا ان شاء الله با یک نیت نیک اومده ایم تا که خانه خدا را زیارت کرده بریم. شما دی حاجی یک دو سفر میکردی، بسیار خوب میشید که ان شاء الله با طرف خانه با طرف مکه سفر داریم. خیرون من الله اصطفا و سالین رو و من خیرون شیش سفر به پروردگار زیارت حاجی را قبول کنید. آمین. زیارت به طرف مدینه منوره استقرار هستیم ان شاء الله. پروردگار خدا نصیب زیارت خانه کعبه بگرداند. صلی الله علیه خلق محمد و آله و اصحابه بی رحمت کرد. تشکر زیاد. برادران عزیز، شما میتوانید نو را با پورگی تماشا کنید از کانال ما. سلام علیکم. خوش اومدین برادر جان. مبارک شوه. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مبارک شوه. سلامات. سلام علیکم. مبارک شوه. چه نکردین؟ فرید برام گل پلاس سرعت گیریم. سلام علیکم دوستان، خوش اومدین. مبارک شوه. سلام بشه. سلام. کیف حالك؟ How are you? You can speak in English or Russia? It's okay? روسی؟ روسی؟ روسی. دوستان عزیز، در اینجا بغیر اتوبوس ما باز اتوبوس های هسته که در اینجا حاجی ها را قبول کرده ایستادن. اتوبوس خمونه؟ انشاءالله یک اتوبوس دیگه هم داریم. این برادرها اطراف اینجا را به شما با پورگی نشان میدم. سلامت باشید دوستان عزیز. انشاءالله که بهترین نوارها را برای شما پیشکش خواهیم کرد. بابا جان اسلام خورشید شومنصور هست، محمد رسول هست، سروبشو آیت الله عبدالجبار هست، عادل جان پیرمشاه هست، پرویز هست، عبدالکریم عبدالقیوم مجنون. خب دولت جان خطی اوچاته. خب دولت و علم دولت شما بگ هستن. قاسم جان، تورا جان همه هستن. چهار کس حضرت جان هستن. بختی خان یعقوب بابا هستن. دو کس سولده و سالگیر هستن. فورا میدم. سولده و سالگیر دو کس بودن. سلام باشید دوستان عزیز. اینجا نوبت کردیم که چقدر آدم ها در اینجا هستن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وآله وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى وخير الهدي هدي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. حجاج بيت الله الحرام بحرم الله بأماكن مقدسة بسرزمين جزيرة العرب الحمد لله برضایت خداوند و توفیق الله تعالی قدم های نخستین را خود را گذاشتیم. شهر جده یکی از شهرهای کلانترین مملکت عربستان سعودی حساب می‌خورد. خب یکی از شهرهای
اقتصادی عربستان سعودی حساب می‌خورد. مملکت عربستان سعودی با دو شکل نام گرفته می شود، یک سعودیه و یک دیگر مملکت العربیه سعودیه. خب طرز دولتداری در مملکت عربستان سعودی پادشاهی بوده، همچنین دارای اداره قضا و وزارت‌های شورا نیز هست. خب مملکت را یک نفر اداره میکند، از نفر اول یعنی پادشاه اداره می شود و مرکز مملکت عربستان سعودی شهر ریاض یکی از زیباترین و اینچنین از کلانترین شهرهای مملکت عربستان سعودی است. شهری که الان ما در آن فرود آمدیم شهر جده، در این شهر تاریخ زیاده از 3000 ساله دارد و آبادی های اولین شهر در زمان خلافت خلیفت النبی عثمان رضی الله تعالی عنه و بعد از آن در دوره خلیفه راشد اموی عمر ابن عبدالعزیز و اینچنین در دوره خلافت عثمانی ها و بعد از آن در دوره مملکتداری سلاله سعودیان آبادتر و زیباتر گردید. نامگذاری این شهر نسبت داده شده است به جده، یعنی اولین نزول مام و حوا مادر هر یک ما انا به همین زمین شده است و بنابراین این نام به نام انا همان حوا مادر همان حوا علیه السلام نسبت داده شده است نامگذاریش به نام جده و تا هنوز قبر مام و حوا در همین شهر موجود است و ان شاء الله ما همچون سیاحت از مکه مکرمه به زیارت اینجا می آییم. خب دیگر از معلومات عمومی که درباره این مملکت است، از اینجا تا مدینه راهی که ما رهسپار گرفتگیم 420 کیلومتر بوده. الله در راه اتوبوس ایستاد میکند و ظهر و اینچنین حرکت میشه. الحمدلله و توفیق الهی بود که الله ذوالجلال ابراهیم خلیل را در مسیر تاریخ روز انا در همین جزیره عرب در همین ریگزار یا قمزار ابراهیم خلیل را الله متعال امر کرد که به جبل ابو قبیس بلند بشود و امر الله تعالی را اجرا بکند و امر الله تعالی آن بود که ندا بکند مردم را به دعوت کردن به سوی سویچ مافی سفرتون خیر به خطر باشه برادران عزیز. دعا میکنیم که خداوند به روز رساندهمون هزار مرتبه شکرانه خدا نصیب روزیمون کلاگه پروردگار الله مهربان حج همون قبول بگردونن با هم خیلی با کلکتیو اسلامی نصیب فرزش بگردونن شخصانی که نیستن در سفر اونها را خداوند نصیب خانه کعبه نصیب بگردونن. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز خوش آمدید همتون به کانال ما در اینجا کانال سامبای توی که تریمور امروز نواربرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما یک تا گشتن میکنه. هم خیلی دیگر نرسیمشون. نه نرس. خوش تو نه همه را بکنم توش کنم. تمام. سلام علیکم دوستان عزیز. همون قدی حجه ان شاء الله که بازی همه حجه رو منوار میگیریم و پیشکشی شما میکنیم. در حق همه این حجه رو دعا کنیم. ان شاء الله ما میگیم که همه حجه در حق شما دعا کنیم. بلند گفتم. بلند گفتم بلند. حجه قریب که همش یک سمالیات پورا از شهر یکیترین بود. حجه یکیترین بود. ایران مسوا حجه بود. همشون در آنجا جمع. مرحمت هم. کدوم با گام دارم مرحمت گام. اما چه سیمات کنم پولنسی. یو. بابو جون دارش جون نه صورت میگه. دیسک می‌بینیم بعد تماشا می‌بینیم. شما نصیب کرده باشم بعد یک 2 ساعت بعد باگا میزنی؟ نه بعد سپور کشید گپ میزنم. پالیو 2 ساعت بعد
بیا ملوک گاب زن کوی کنس بگو پایین یا بگو با هستیم الله تعالی خداوند همین روزی که به شما نصیب کرده بر هر یکی شما روز تبریک میکنیم خداوند موفقتون گردونده به همین روز به شما مبارک باشه احمد دنبالا جناب زندگی توجدین همینجا رهبر همین گروه ما هست که ما در همینجا با یاردم همین برادر ما یاردمچی شدیم با این برادر نفرانی که کمک میخواهند ما البته کوشش میکنیم که با آنها کمک رسونیم زنده باشین سلام علیکم دوستان عزیز هم کسا خوش آمدید به کانال ما اینا برادرانی که همراه ما سفر دارند انشاءالله که این بگاه همه یک جای در یک سمالیات خدا راضی باشه یک جا میریم و این پدر مادرها فرزنداشون خواهش کردن که همه پدرها را به نوار بگیریم و در یوتیوب مونیم که طول 14 روز اینها را نمیبینن یادشون میکنن سلام علیکم بابا جان یا دو ندادی همین غریبا را یا دو شانته در همین راه سفریم آمین سلامت باشین علیکم یک کم ترک نوار میگیریم برای یوتیوب پروردگار هم را اولاد و مقصود برسد و از خانه خدا زیارت بده به پروردگار سفرمون به خدا ساق و سلامت به تمام جایی که زیارت داریم نصیب مردان زیارت کنیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رحمت پروردگار بزرگ شکر میکنیم که همین نعمتاش را که همین روزا به پروردگار ما لایق داشت الحمدلله شکر که خداوند یکی از بنده های بهترینش شماریده ما را همین درگاه خودش لبیک گفته سلامت باشین برادر الهی پروردگار در قطار ما کل مؤمنایی که نیت دارن خداوند خودش همین مکان خودش به نصیب کرد آمین سلامت باشین سفراتون خواهد به خطر باشه برادران عزیز دعا میکنیم که خداوند به روز رسوندهمون هزار مرتبه شکرانه خدا نصیب روزیمون کلاگت پروردگار الله مهربان حج همون قبول بگردونم با هم خیلی با کلیتیم اسلامی نصیب حجش بگردونم شخصانی که نیستن در سفر اونها را خداوند نصیب خانه کعبه نصیب کنه آمین بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیز خوش اومدین همتون به کانال ما در اینجا کانال سنبای تیوی یکترینبرگ امروز نواربرداری میکنه از شهر جده برای شما سفر بهترین سفر رو برای شما سلام علیکم و در این اتوبوس سلام علیکم کیف حالک this is your bus thank you today I will give you some video for our country okay it's a good thank you very much الله متعال از بالای 7 طبقه آسمان با خدیجه ابن خویلد جبریل رو میفرستاد و جبریل علیه السلام با محمد بشارت میدهد که الله متعال به خدیجه ابن خویلد سلام میگوید و از نام من هم به خدیجه ابن خویلد سلام ما رو برسان یعنی هم از نام الله و هم از نام جبریل علیه السلام و بعد چرمونی داری بالانسر بیا
بعدش میدونه که عملی بد کاری شده و بعد تسلیم عملی بد شاید مورد عفو خداوند قرار بگیره یا اینکه روزی میشود که این بدکاری شده یا اینکه این راهی کجش روز میشود برمیگردد اما گمراه کسی است که ادعا و زعم میکنه که جویی که در راه حق باشد جویی که در راه راست باشد برای همین پناه بطلبیم از خداوند چون که در بزرگترین نعمت خداوند وقت هدایت الله است در ضد هدایت الله تعالی در مقابل همین کلمه گمراهی نیست برای همین هم گمراهی بزرگتر از کجروی بدراهی است ما همیشه از پروردگار طلب بکنیم که خداوند ما را در گمراهی قرار ندهد برای همین هم حتی اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم دعا میکردن پیش پروردگار که پروردگار ما را راه باطل و ما را راه حق نشان میده و نصیبمون بگردون که در آن راه باشیم و راه باطل نشان میده و نصیبمون بگردون که از آن راه دور باشیم ما هم در پیروی اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم که الله در کتاب خودش رضایت خودش را بر بالای آنها اعلام کرده است با امید که پروردگار از ما راضی باشد از الله تعالی همین دعا را میکنیم که پروردگار ما را نصیب هدایت خودش بکند پروردگار ما را نصیب دور شدن از گمراهی بکند پروردگار ما را راست نشان بدهد و باطل نشان بدهد و نصیبمون بگرداند که ما در راه راست پروردگار باشیم و نصیبمون بگرداند که از راه باطل دور باشیم آغاز اولین سخن ماست با الحمدلله رب العالمین یعنی که با الحمدلله هست در هر صورت اول اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم به بسم الله سخن آغاز کرده است اما هیچگاه به الحمدلله سخن آغاز نکرده است الحمدلله کلمه است که اولین کلمه است که جای اول را در کتاب مقدس الله جا گرفته است یعنی کتاب الله تعالی به الحمدلله آغاز و شروع نمیشد برای همین موقعی که الحمدلله در کتاب مقدس دارد یعنی در قرآن داده است اولترین و نخستین جا است الحمدلله کلمه است که الله تعالی وقتی که آدم بابای ما را آفرید وقتی که از روی خودش با اون رو دمان آدم علیه السلام پدر ما وقتی که اولین بار چشماش گشود یکمین کلمه ای که به زبانش آورد گفت الحمدلله الحمدلله کلمه هست که نام پیامبر ما محمد صلی الله علیه و سلم داخل ان همین شامل از همین کلمه است محمد یعنی در درون همین کلمه حمد است حمدگو یا که الحمدگو کسی می شود که شخصی متواضع است شخصی است که راضی از آن چیزی است که پروردگارش می‌آورد اون چیزی که ما ان شاء الله در سفرمون یا که در خونه‌مون در هر جایی که باشیم از جمله در این سفر عبادتی که ما همراه داریم چی مشقت میاد یا که چی جایی میاد که از اون چیز شاید موافق خواهش شما نباشه که در اون چیز شما رو نفوره یا که موافق فوریش شما نباشد هر چیزی که میاد انسانی که در همون حالت اگر حمد میگوید برای که اون چیزی در دست ما میاد خالصانه به یگان حیله و مکر فن خالصانه برای خاطر خدمت شما میکنیم ما تشکیل کننده یا مؤسس کننده تحت جوابگری اول پیش خداوند دیم تحت جوابگری ریاست خودمون در این ریاستی که عضوی ریاستی که ما داریم تحت جوابگری در تحت هوای کوشش میکنیم که به یگان خطاگی برای کسانی که همراه ما سفر هستند خدمتشون بکنیم جایش میشود شاید که مثال موندشتگی باشیم به هر حال کوشش میکنیم که خودمون را بداریم تا جای را خدمت شما را بکنیم اما ما هم انسان هستیم اگر جایی میشود که خداوند انسان رو در قرآن این کسی که ناقص است و کسی که خام است گفتگی است برای همین جایز می شود که اگر از جانب ما یگان خامی شود از جانب شما اگر مورد بخشش یا که مورد چی قرار بگیرد ان شاء الله این همان علامت حمد گفتن الله تعالی است مراد از حمد گفتن عملا است نه مراد از حمد گفتن فقط به زبان راندن است برای همین هم چی مشقت می شود چی مصیبت می شود همراه اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم کسانی بودند که عهد بستند با محمد صلی الله علیه و سلم در این سفر حجشان گفتند که چه نقمت است چه نعمت است یعنی چه عذاب است چه راحت است ما عهد کردیم که با تو صادقیم راضیم از اون چیزی که تو میکنی با محمد صلی الله علیه و سلم برای همین یعنی
در حالت نعمت، در حالت خدمت میتید اگر اظهار نعمت بکنی، اظهار نعمت بکنی، این کلمه کلمه شکر است. کلمه شکر در برابر نعمت خداوند آدم اگر اظهار نمیشه این شکر است. اما چی در برابر نعمت و چی در برابر مصیبت اگر انسان اظهار جواب نعمت های الله تعالی بکنه، اینا حمد میگن. کلمه حمد کلمه است که بزرگتر ای شکر است. یعنی شکر در داخل حمد میبره. معنای کلمه حمد وسیعتر است ای حمد. برای همینم حدیث قدسی که صحابی از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت میکند و رسول الله صلی الله علیه و سلم اون را از پروردگار خودش الله ذوالجلال روایت میکند. یعنی حدیث قدسی همین میگن که از الله تعالی روایت میشود که وقتی که ملائکه ها را الله تعالی میپرسه که شما بنده مرا ثمره حاصل عمرش گرفته، یعنی فرزندش جانش گرفته، چی گفت؟ میگه که حمیدک و استرجع، تو را حمد گفت و به سوی تو طلب بازگشت کرد. یعنی گفت این الله حمد گفت. یعنی در حالت مصیبت یعنی اینجا منفعت نیست. آدم فرزندش را دینه بگذاره جای خرسندی نیست که بگه که خدا را شکر الحمدلله. یعنی شکر در برابر نعمت میشود. الحمد هم در برابر نعمت، هم در برابر مصیبت. وقتی که فرزند از اینا گذشت گفت ملائکه بسیم چی گفت حمیدک و استرجع، حمد گفت رو گفت بنو قصرا لعبد فی الجنه، در جنت یک قصر برای بنده من آباد کنید. جنت عرض و طولش وسیع است، برای هر یک انسان به مقدار مساحت یک زمین برای هر یک آدمی بنده الله تعالی راست می آید. مساحتش خیلی کلان است، اما بهتر از ما، عالی‌تر از ما، با تقواتر از ما بزرگانی بودند، گریه میکردند، زارا میکردند، سوچنامی براشان ای پروردگار طلب میکردند پروردگار رو 1 متر جا هم باشد در جنت برای ما را نصیب بگردان در همونجا. برای کسی که حمد میگوید، هم چی در مصیبت چی در نعمت، الله تعالی امر میکنه ملائکه را که قصر برای او در جنت بسازید. برای همین اولین بگیم جای چی کردن همینه که ما یک چیزی برای مینه موقتی سفر ما برای همین کوشش کنیم که در اماکن مقدس الله تعالی رفتاری بد نکنیم، مقدسات جای همینجا را بدونیم، دروغ راست مثلا اختوف نکنیم، حتی برای که بیکار میشن. در هر جایی که مثلا هست به غرض مسجد الحرام یا که مسجد النبوی بیرون همونجا حرم زمین مقدس هم میبینیم که کسی چکاری میکند، ایمان ما آوردگی در مقایسه با ایمان دیگران ایمان آوردیم. ما گوش اطاعت کننده الله رو، پیروی کننده رسول الله رو ایمان آوردگی. نه که نگاه کنیم عربو چه خیلی نمیکنیم، ببینیم عرب هم میکنه، زنگی هم میکنه، افغان هم میکنه، بعد بگیم ایمان وای میکنه که مولای ما نمیدونی سبدای مثلا بگیم ایتا بکنیم. نه، ایمان ما در مو ویورا دیده ایمان آوردگی نیست. ایمان ما در مقایسه ایمان ما در اطاعت الله و در پیروی رسول صلی الله علیه و زمین مقدس قدسیت و مقدسی همون زمین باید که بجای بریم تو وقتی که همون جا هستیم. خب یکی از ویران کننده های همه چی گفتیم که جدال است. جدال یعنی چیزی که با بالای سرت مثلا میشه خیلی سفر مشکل است. همراهی که تو سفر میکنی در جایی که تو در اینجا در معصیت هستی، در معصیت در وطن غیر مسلمانو معصیتش بسیارتر هم خیلی میبرویم هم چیز میبینیم معصیت. در جای معصیت هستی شیطان با تو وقتش صرف نمیکنه، کوردور نداره. وقتی که سفر میکنی سفر عبادتی شیطان زنده میشه، همراه هم سفر دبرت کار را سر میکنه که ویران کنه عبادت. برای همون چیزی که گفتنی نیستی شیطان میگه بگو و که تراو تا گفت. شریکی بار میگه که ای صبرات غامت میگه شیطان میگه که تا بگو کیه وای که ترا خیلی گم میزنه جوابش دارو جواب تی. بهترین کاری میشه که مثلا اینجا جای آیا کسی دیگه عقلان بخششم که بسید برادر شیطان میخواد عبادت ویران کنه. شیطان خصوصا عبادت ویران کنه. چی کنیم که اول همچون یک شخصی که در همه چیز تجربه داریم الحمدلله برای خاطری که کسایی که مثلا اول رفتگی کسایی که چندین بارم رفتگی باشن دین نصیحت است، تذکر است برای اول برای خودمان بعد برای هر یک کسی که میخواد بشنود. برای همینم اول همین کلمه را گفتیم که گفته های ما معنی اینه نداره که همه باید عمل میکنه. کسی را که الله تعالی هدایت کند هیچ گمراه کننده ای وجود ندارد. این سخن رسول
یعنی کسی را که این هدایت از جانب الله تعالی میشه نه از جانب گفته‌های ما. خوب درس ما بگیم توسط همین کلمات ما در چی هم گذاشته در واتساپ هم در گروه گذاشتن ما همه چیز باید همه چیز آغاز کنیم که چی ما خوب همراه انشاءالله در اونجا باشیم در مکه مدینه هر یک سنگ هر یک رفت اومدن همینجا یک پیغمبر برای چی علت انشاءالله همونجا در هم مقطعش جویش که مثال یک جا باشیم بیان میکنیم همه قصه هایی که برای چی همین قدس پیدا هم تاریخی درباره هر یک مسجدی که در مدینه است ما همین چیزا رو بیان میکنیم اینجا دیگه جای اون چیز نیست مهمی ما فقط همین چیزی که یک لحظه تو این نماز شما به طرز پرکتیکی بیان بکنیم که رفته و یگان آدم خودش همین گروپ جدا میمونه که تنها میمونه یا که یک جایی هم که باشه همین دلش اطمینان قطعی باشه که در سرش پروگرام برنامه تعلیمی باشه که ما همین خیلی باید بکنم موضوعی مثال حراسان باشه که آنکوزی چکار میکرده باشیم همین خیلی حراسان باشه برای همین خاطرم همین تعلیمات ما بگیم برنامه ریزی شده گن برای خاطر که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم کسانی که حج میرفتن همه او را اعلام کرد او را تعلیم داد تعلیمشون این بود که حتی ما را گفت که خذوا عنی مناسککم یعنی مناسک حج نسک حج یعنی چگونه ادا نمودن عبادت حج را یاد بگیرید برای همینم ان شاء الله مقدار چی میفهمونیم ما بعد کسی که چیزی که سوالی که باشد بعد سوالا را که نگاه میفهمی باشد خب سفر ما ان شاء الله ساعت 21:00 ساعت 18 تا 19 جمع میشیم بعضی براشورا شاید بتیامون ویزامون هم بتیان یا سونکایمون هم بتیان فیلمای بولگار تور فیلمای بولگار تور بگم یعنی یگانه حج اپراتوری هست که افیسان بین رسمی از سنترال دخول اپرامی مسلمان رسی تو وقت همه وقتی کار کرده شده حتی پسترادارشو دیگه فیلم‌ها رو یوردان کرده الحمدلله چیشا گم کردگی نیست دیگه اما ابرویی که در بین چوی رسیه داره گم کردگی نیست توسط بگیم همین فیلم ان شاء الله ما میریم ای خداوند الله تعالی نصیب ممکن است ساعت 9 رجیستر سر میشه رقم رئیس نویسنده برای همه 701 پرواز جده میشه از جده میبریم دو گروه تقسیم میشیم همون دو گروه هم در واتساپ میفرستیم که قطعی چخیل دو گروه تقسیم میشن یعنی دو اتوبوس میشینن در دو اتوبوس یا جویا اینش قفوی وایش یگون تا دور نیست ما میکنیم مثلا ما هم در اتوبوس میشم هم در اتوبوس برای خاطر شاید دو اتوبوس هم یگون مشکلی پیدا میشه شاید در اتوبوس همگی 420 کیلومتر 5-6 ساعت شاید ماکسیموم راه باشه در مدینه میریم به گسنتا که جا شدیم وقتی نماز نگاه میکنیم در همونجا بعد اعلام میکنیم در جده اگر ما سیم کارت یا تلفن اومدیم در جده میتونیم سیم کارت میگیریم گرفتن سیم کارت نیابیزات نه که همه یک برابر بگیره که 10-15 کس میگیره با 15-20 کسی دیگه بار میگیره 2-3 ساعت بعد نه خیلی ان شاء الله سیم کارت را که گرفتیم سیم کارت برای خاطر چی در کاره که یگون جمعه سمی پرسی خوب میشه هم کارت خود میکنیم تا با واتساپ قطعی به اینجا میزنیم در مدینه هم در مکه در گسنسامون واتس چی داریم وای فای بیپل برای همه هست استفاده وای فای خب با زیارت پیامبر صلی الله علیه و سلم میریم اولین کاری که میکنیم گفتیم داخل میشیم در صحن مسجد بعد میریم در میتونیم که در صحن مسجد دو رکعت بخونیم با میریم داخل میشیم در داخل مسجد دو رکعت نماز تحیه مسجد هم بخونیم بعد به طرف روضه میریم در داخل روضه چقدر نمازی که میتونیم در داخل روضه میخونیم بعد میبریم با زیارت رسول صلی الله علیه و سلم رو بر روی رسول صلی الله علیه و سلم میسیم سلام میتیم بعد این کنتری بگیم دستشکوفی اکوان این رسول صلی الله علیه و سلم کامنتره بیتا دیگهش مایده که یعنی رسول صلی الله علیه و سلم نیم قدم ابو بکر رضی الله نیم قدم دیگه عمر رضی الله بعد این دیگه اگون دعا نمیکنیم میبریم اوجا میبریم میریم بقیع زیارت میکنیم همه چیزا را بود چی هم گفتم بعد بقیع یه روز دیگه هم با همه چیزمون در زیارت مسجد نبوی میرود به نزدیکی همونجا مسجدی که هستن مثلا مسجد بلال دیگه مسجد انا بعد
همون مدینه انشالله یگان دکانه میریم همون احرام میخریم. پریدن به جده برای کسانی که مکه میروند فرض است که احرام پوشیده داخل جده شوند. برای کسانی که مکه میروند فرض است که داخل جده، برای همین یا ایرپورت دیگه که میپرند جده پرند اگر باشه، اما برای کسانی که مدینه میروند فرض نیست. برای که کسی که قصد بیت الله نداره، قصد خانه خدا نداره، برای وی فرض واجب نیست که احرام بشه. ما در مدینه بعد احرام همونجا میخریم، میریم در ذوالحلیفه میپوشیمش. گفتیم که درسته که کسی که در مدینه پوشه، شاید کسی بگه که اینجا پوش خوبه خیلی، فقط یادداشت بکنیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم همراه همه اصحابش که همراهش بودن در ذوالحلیفه پوشیدن. برای همین اگر کسی بگه که خوبتره که همینجا پوشیم، اون عملی را که رسول صلی الله علیه و سلم کردگیش نیسته، خوبترش حساب نمیکنیم ما. این بو هر کس خودش میدونه چه خیلی میکنه. رسول صلی الله علیه و سلم از ذوالحلیفه پوشیده، همون ذوالحلیفه میریم در هم مسجد و بازی میکنیم، میپوشیم، نیال میکنیم، نمازون هم میخونیم، لبیک گفته با سوی بیت الله میریم. خب در مدینه یگان چیزی که بگیم نروشه نکنه و جنایت بشه در مدینه نیست. فقط میگن که فقط مقدسی همون زمینه باید رعایت کنه همین چیزا. دیگه در مدینه یگان چیزی نیست که اونجا خیلی جنایت باشه، اما در مکه هستن. خب به همین خاطر بگیم لبیک گفته با چی را که رفتیم در گستنسه مکه رفتیم میسودیم، بعد 1 ساعت ایستادن اصلا درست نیست که افتامی طبق شریعت، طبق که رسول صلی الله علیه و سلم کردگی بعد و اصحاب کردگیان داخل حرم الله شدی و حرم الله یعنی المیقات اونجا داخل شدی، المیقات رو اومدید، بعد المیقات یگان جای دیگه برای باید که روح بیت الله برای ایروی ضروریات ما گستنسه میریم. برای همین ایستادن و گستنسه درست نیست. بسیار نیم ساعت هم میسوره، 1 ساعت هم میسوره، 2 ساعت 3 ساعت اینوش بیوتی به اهمیتی به اعتباری نسبت به خانه خدا کردگی. اولین طوری را که باید بکنی باید اول خانه خدا را زیارت برای. برای همین ما مکسیموم در همونجا بعد تقسیم کردن همه چیو ویزیت که همونجا بگیریم برای همه میتونیم ویزیت که گستنسه میبریم چی میریم بیت الله لبیک گفته همون میجا بیت الله خانه خدا زیارت میریم. اگر ویزیت که برای خاطر هست که خب برای قطع احرام تسمه میخریم، وشمیشاب میخریم. وشمیشاب برای خاطر داخل حرم نشستی مسجد قدم رمیسی اینجا پولیج میگردی، تسمه میخریم برای خاطر هست که تلفن رو پلوت میمونیم. همیقه اجازت هست. دیگه یگان چی پوشیدنی یگان چی در پول نیست. خب بعد با همه کسا رفتیم یه جا در داخل شدن مسجد الحرام بگیم خونه خودم میدونیم در داخل شدنش دعا است. دعا را هم میپرسیم در وسط هم میخونیمش، هم امتا یه جوه بگیم امتا با شکل بگیم زنده تا دعا را میخونیم. داخل میشیم، بعد داخل شدن بیت الله هم میبینیم، بگیم مسجد اگر ما داخل شدیم بیت الله هم میبینیم. با دیدن بیت الله دعا دعا همش نستگیم اللهم زد هذا البيت تشریفا و تعظیما و تکریما و برا. پروردگارو این خانه رو بزرگی و شرافت عظمت لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز، همش بخاطر مهر محبت شما
و مهر محبت ما نسبت شما. ماشاءالله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاضر انشاءالله که در مکه ایم، مکه منوره. انشاءالله حاضر طواف بود کردیم، میریم سرا میتروشیم. بعدا انشاءالله در حق همتون دعا میکنیم. خدا خواهد همه این برادرها قطعیم نوارها و خاطر معلومات گرفتن، طرز طواف کردن، طرز فرض بجا آوردن و طرز پوشیدن احرام، همه همین چی نزدیکی‌های داره در همین مکه خانه خدا. انشاءالله اینا رو هم نواربرداری میکنیم و پیشکش شما میکنیم. برای چی؟ از من میگم برای چی ما گرد مکه 7 روز دویدیم اما نواربرداری نکردیم. برای آنکه اولی ما طواف نکرده بودیم، به همین خاطر جایی که ما رو هم اول انشاءالله کار ما بود میکنم، یعنی طواف میکنم، نمازم میخونم انشاءالله. بعدا تلفن از دست میگیرم برای که با برادران خود، برای با دوستان خود، برای اپا و خواهرها، اکا و دادرها و کلی مخلصان نواربرداری میکنیم تا که آنها هم ببینن با خبر شن. حاجی سازی سلامتی چه؟ نفس اجرا کردی اخی؟ چند سال هستی؟ 71 قدم خود انشاءالله این 72 ساله بابای ما حاجیه ماشاءالله. ابراهیم و هم نام پیغمبر بیان ابراهیم کریم الله ماشاءالله. سلامت باشین دوستان عزیز. نوارهای ما رو انتظار شاید. خدا خواهد ما با عالما هم صحبت میشیم انشاءالله. من نمیتونم با پررگی حدیث بیارم، من نمیتونم با پررگی درباره اینجا از روی قرآن با شما گپ زنم، اما هست نفرانی که ما را کمک میکنن انشاءالله، کمک میکنن و نوارهای بهتری میگیرن. خدا خواهد برادران زنده باشین تا بازدید نوارهای نو با نو را انتظار شوید. ما رفتیم سر ملکه کنیم بعد میبینید. علیکم دوستان عزیز، شما باز یک بار دیگه انشاءالله که تیار حج تا پیش من همین رسمی صدایم تجربه بشنید زلطای بسیگه با دانگاه دارم خیلی نمراش به حضور خواهی نه دعا کنی خوبتره دعا فرین دعا کنی و کن بشنید دعا کنی میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز نوشتم نکید در اینجا میتونید ثوابیت گیرید، یعنی یکم کامپی را عرباش هم میگیرید، خودش هم میگیرید، میبیارید با اینجا را از اینجا با اونجا میبرید انشاءالله که همین ثوابش بعد دوام میگیرید. بسم الله الرحمن الرحیم. خواهی که دعا گیره خواهی سینکه من فرق نداره کمپیر تاجیک ازبک کدام ملتی باشد مسلمان هست الحمدلله میگه ماشاءالله ثوابیت میگیریم. من بسیار خیلی آدم هایی که زنکو حتی میدارن زنکو را میتونیم کدام شکل خویم. My friend, how many? Where I can buy. برادرها چیکاری که گفتم اینجا من اینوش به پول هسته با هسته یکون سوشمتی من کلیسکن میگیره. این میرین زنک بودسته اگر شما خواهیتی ثواب گیره من همه از دست این زنک میگیریم یا التماس میکنیم که بیا یک بار خطیه رضی الله برام خاطر دوام انشاءالله که نه نمیگم این خیلی ثوابیت کلام دارم. کمپیر راه برای رفتن انشاءالله که به حق ما به حق شما به حق کل مردم همه نشون دادم اکنون طرف اتوبوس میریم. لبیک الله خونده میریم انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند قبول گردان نیت ما را
بدنمو پاک بگردم. بسم الله. حجمونو قبول کن. ماشاءالله. خدا خواهد تا طرف مکه روان شدیم. الحمدلله. مردم اینجا هیچ کدانه را اینجا رفتن. من خودم اینجا رفتم. مردم اینجا شدن. یگان سیاه سلام همه رفتن. بسم الله. همه سمیریم نشید بایستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نشید. رفتیم. ای کجا میره؟ نماز نمیخونه؟ نماز نمیخونه؟ همین چی میره؟ بیا ماشین ده که کن طرف ده؟ همین چی باید؟ نماز خونده؟ دست سیوز بریم اینجا؟ این خبرات دست سیوز از دو مازم دور که تایی ماشین خونیم تمام؟ برادر اینجا میریم نماز میخونیم. آج اذان دادم هفتم. خوب کشیم. ماشاءالله. میریم از نماز میخونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. همه را نصیب احرام کردن. ماشاءالله. نماز میخونیم بعد چخچق میکنیم. گرگوچ عظمتی داشت فهمیده که چیز است. به حج عبادت ما یگان وابستگی نداره، یعنی هیچ چیه دکش هم تو کورکی سر شد فهمیده؟ مدینه هم هیچ حساب نمیشه. باید تماما ما به خاطر مدینه نامده، ما به خاطر انا همین جایی که از سر کردیم بگیم برای همین هم صبر ما از اون سرسمان نیستیم. با حضور هر یک از توشا تغییر کنه، عبادت شد تغییر کنه، سرسمان نشده. نیت امرا من پوشیدن احرام تا تنها روزی کسی که نمی‌تونه نمیشه دوخی میکنه چیکار میکنه تو پیش سر بکنه هیچ چیز ضرر نداره. پوشیدن احرام در پوشیدن همین در حکمش در اونجا با پوشش احرام اونجا را گذاشتن حکمش واجب است. یکی از واجبات عمره نقاب داخلش. خب نیت با پوشیدن احرام فرض اول رکن از ارکان عمره. فرض اول در عمره دو فرض است. فرض گفته اساس یا ارکان یا سیستم بگم چیز نباشد نیست، یا تاش نباشد نیست، هیچ کار نکرده گفت. دیگه چیکار کنیم؟ میلیارد تعلیمات بخونیم نکرده عمره. اگر ترک یعنی گفتن تاش یا تاش همینه. احرام با نیت که حاضر ما همون نیت کردیم با احرام و بدنمون یا فرض مینوسی. یا فرض کلامون ساخت میشه. خوب. نیتش هم خیلی برام میگم که یگم کس چی نکنه سرسیمانش با حضور پرسیده هیچ جای چی نیست. عمره مشکلی نداره برام خب با حضور بکنیم. خب نیت همین است. اللهم میگم قفو مستقر میکنیم اول نیت میکنیم دو رکعت نماز احرام میخونیم. دو رکعت نماز احرام همینه که در زمین سوره اولش قل یا در زمین سوره دوم قل هو الله احد. اگر رفته و این سوره را کسی ندونه چی سوره که باشه میشه. خب لبیک اللهم بالعمره بعد میگیم بعد نیت کردن بعد خب چیزی که من گفتم قفم میگیرم بسم الله همه نیت عمره دارم. اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني لبيك اللهم بالعمرة. دركاتين نماز هر کسی بخونیم میکنم بعد این قومت درک ان شاء الله انا Kalapocha. Yes, Kalapocha. My friend, look me. Yes. Watch. Okay, my friend. Tajikistan. Yes, Tajikistan. Da, Tajikistan. Bapis. Maşallah.
یه برادرها خودشون میگیرن تیار میکنن شکلی که دیده استیم همه جوش تیار میکنن کلاش هم مغزی سرش یزیک زبان باره زبان در دهان زبان در دهان گوشو چشمشو همشون نگاه میکنن Ya Abdurrahman. Abdurrahman. Mine. Mine. Okay. Good. I like mine. Yes. I like mine. Okay. No do. It's enough. It's okay? Yes, enough. Cutting? Okay, no. It's enough. Do ki maydash kim anlamadım. No do. No do. Ne? Do but no do. Dum. Okay? Maydash ne guftam. It's okay. Thanks my friends. Good my friends. Maşallah. Ama siz do. Good. Oh, thank you. Şükriya. Ya Abdurrahman ala hasil. Maqatil terus. Hasiba. Hasib. Ma hasib ana. Do hasib. شوف هذا اللي سماه قلم شيبه الهندي نه برادر یک کمش بود از بود دو تا دیگه هم میکنیم نه برادر این چی بوده انا این چی بوده سوز ما باشم نه خیلی در خودتون میبینیم دوستان عزیز اگر خواهید که انا همین را تا آخرش تماشا کنیم بینید پس در کانال ما ابونه شاید подписаться کنید مرامت نمید واه ايوه يمني يا تاجيكستان كلابوچا ايوه كلابوچا انا هي كلابوچا دوستان عزیز نورا توفیق نبینید انا اینا کلابوچا با کم میاریم ما در خدمت شما که کلابوچا او شاب diyor ha o şap Ora olmadan Oğuş. برای او را بگم از تو کمک نمید اینا با دویمه شکرده ایستده دویمه شکرده ایستده ما اینا میبینیم از پیش نزدیک نگاه کنیم این استان علیکم اینجا باید خرید شکر سوارم mine. It is mine. Yes, not do it, okay? Yes, eggs. My friend, salad. It's 2 piece. One more. Okay, salad and tea. Salad. No, it's okay. No do. It's okay. Put. Yes. چی برای خدمت چی شد در همه شد تمام با پورکی میگم نوار بگیرم برایم خواستم که اگم شد دو نکنم در جا جمع شنیدین Ezra, tu quer sacar? Rus?
One root. Three salad. Say the chota salad. Ano kaçan kubaki paprikatki kormek ne? Od mekhlim ba megim chikla maza. My friend, gel. Ina barda, okay, good. Ina bardaron, isa khidmay, salat. Ina lizoika. Ya salat diga nagosh cheta. Ina barda, okay chutna mezana inshaallah. Ina tadarabin. Limon و سالاد لیمون و دورا برادران عزیز خب اگر اینجا باشه یک خوراک دیگه شد ما بنوار میگیریم نشون تون میدیم صبر کنیم Thank you very much بسم الله الرحمن الرحیم از برادران میگیم چیکار ماده اینا برادران عزیز ما برو اومدیم اینجایی که کلاو پوچا بوی گوسپند گرفتیم نکی گوشت گوسپند هستیم اینجا تندریه نصیب باشه خدا رو شاید دفعه بیم تندریش میدریم انا بو دیگه جو را بو جوهای هست در مکه که در عمره رامونو میتونه ممکن است تماشا میریم نه نمیکنیم خیلی دفعه بعد بو با پروگرام همشان هم نشون میدیم هم ان شاء الله کار میکنیم سلام علیکم خداحافظ подписчиков зик нашем ма ҳамиҷаем карочи гаштестам дар хидмати шумо салом дӯстони азиз шумо штира ҷӯшиданша ва ширша хӯрданша дидаед ё ки ширша хӯрдаед комментарияда нависед навора то охира тамошо кунед салом алейкум дӯстони азиз бинед ки чӣ хел меҷӯша шири мана штира як кас мехапа ва як кас меҷӯша ироз бо гармогарм нечанд ки бихӯрам бародараш штура дидем як бародармон хай ташаккури зиёд ки мо ҳоҷиёро ба угашат гуфти гапо ба русиш бигем угашаткунӣ оварди шири штура ина дорем раҷон мо ба худо қасам омаданда орзу доштам ки дар раҳо дидам орзу доштам ки як рафиқи чӣ дошта бошам араб дошта бошам ки штир дошта бошам анам хеле биём ширша бихӯрам барои шир хӯрдани араб дар кор набуда ӯзи ами шумо ки бошен машоалло дигар рафиқи арабам дар кор неста ина дӯстони азиз боз дар инҷо дигар штирора мебинем ана беҳтарин тази машоалло ана ҳазрат диди тазе وقتی گرمش همه گرمی دو زمین میریزش چی میپومش چی میسمش میگیری گرم است گرم خوردن این چند تا باید چند کسلی دورو اونا گیرش را چند نمی جویا می نه برادرو خیلیمش میریم از میریم ماشاءالله إلى يوم این نمود خرمای عجبه میدن خرمایی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دوست می‌داشت ان شاء الله حاضر باغ
خرمو میرین مزرعه میگن هم باغ خرمو میرین انا بامده چند نموده خرمو رو همش میبینید میکنم خرموی همون هم شیفو بخشای هم شاو اگر در روز هفته بخوری جین هم که بدن رو میخورن بگم مدت دیگه افراد رو وجدان نمیکنه Yok dur ama. داخل یا دوک موجی داخل باردار مویا الله اکبر جزاك الله خيرا حاجة ما عجب گیره خیب در جبل احد کی مردم پرویزه سامبول Hadi ki. أشهد أن محمدا